معاونت حمل و نقل شهرداری بود، خیلی به راحتی گفتش که من اگه میدونستم شما قراره چیکار بکنید از روز اول نمیذاشتم راه بیفته اسنپ. خب یه راه اینه که آقا تو راه بندازی بعد بری مسائلی که پیش میاد و حل بکنی. اگه بخوای وایسی همه مجوزاتو بگیری بعد شروع کنی تا آخر عمرت بعد وایسی. تو زمانی که مدیر عامل اسنپ شدین این پروسه چجوری اتفاق میفته که از بیرون یه نفر بشه مدیر عامل یه استارتاپ؟ همیشه این بحث هست که آقا استارتاپ بدون فاوندر بگی من مدیر عامل میذارم اونجا رو ران بکنه. من خیلی عقیده ندارم به این داستان. تو ایران مشکل تالنت احساس میکنی یا نه؟ من احساس میکنم همه بیرونن. تالنت کم نیست، فقط کاری که باید بکنیم اینه که مملکتمون رو باز کنیم. اونا عقیدهشون برای اینه که تو همین شرایط میشه ساخت. من اصلا عقیده ندارم. میگفت از اونی که توی اتاق تیشرت تنشه بترس. من نیاز برای اثبات خودم ندارم. از روی نتیجه کارم باید داوری کنی. یکی از بحث‌های داغ روز تحویل اینترنتی داروه تو ایران. شاید باورت نشه 20 میلیون نفر مستعد قند خونن. برای همین ما تو اون حوزه در صدد دیسراپت کردن حوزه سلامتی. الان اتفاقی که با AI داره میفته اینه که دنبال دامین اکسپرتا بودن. الان کمپانی دیگه فقط تک خالی نیستن. یه دکتر هم کوفاندر، یه تک پرسن هم کوفاندر. الان هم دوباره توی مرحله تغییریم خیلی اساسی. تجربه‌ای که خود من دارم دو تا چیزیه که شاید از بیرون آدم اینو حس نکنه. یک اینکه کار درستیه به نظر خودت و اگه مسئله ای رو حل میکنه آقا راش بنداز، بعد نگران مجوزش نباش، مجوزش میریم صحبت میکنیم حلش میکنیم دیگه. Ask for forgiveness not permission. برو معذرت خواهی کن، دنبال اجازه نباش. اگه کردی خوب در اومد که اوکی، اگه نمیری معذرت خواهی کن. آره دقیقاً. الان منتظر، یعنی که دلیلی که از اون موقع تا الان موندم به خاطر این منتظر امیر سایدیم و اینا. از اون سری موندی؟ آره. نرفتی؟ یه ماه من اینجام تقریبا. خب منم پادکست‌های سری قبلتون رو نگاه کردم. امیدوارم که چیز خیلی خوبی ازتون یاد گرفتم، یعنی حرفای خیلی جالبی بود. اگه بتونم خیلی از اون رو رپلیکیت بکنم. ولی من یادم نمیاد. یه کست کارکست داره، کارکست آره. بودیم پیوست فکر کنم رفته خب چه بودیم. خوب، پس چیز کنیم. یعنی من خودم نگران بودم یه چیزش تکراری نشه. آدینس‌ها فرق میکنن، نوع نراتیوش هم فرق میکنه راستشو بخواین، ولی منم آخه اصلا سوالام اون توی پی نیست راستشو بخواین. من یه مقدار تجربه شخصی خودتون خیلی برام جالبه. یعنی مثلا من خیلی راستشو بخواین کی هستین، از کجا اومدین، چیکار میکنین، برات چیه، خیلی برام مهم نیست. یعنی کلا از دید مهمونا، ولی تجربه زیسته که داشتین، اون دنیا بینی که دارین و اون تجربه‌ای که کردین خیلی خیلی فکر کنم جذاب‌تر و جالب‌تر، خیلی اپلاید تره، یعنی چیزایی که واقعا خیلی پرکتیکاله. بنابراین حالا اگه بخوایم مثلا شروع کنیم، من چیزی که راجع به شما متوجه شدم، شما یه دوره خیلی توی زیراکس بودین. بگو تو. باش. آره حالا منم باید گرم شم یکم. اوکی. ولی این آبرم اگر اونوری بذارین تو تصویر نیفته عالی. باحالم بهت بگم، من قبل از اینکه شروع کنیم، من زیراکس که بودم، کالچر زیراکس خیلی آقای علاقمند شما فلان شرکت‌های حالا اصطلاحاً سنتی، حالا راجع به اونم صحبت می‌کنیم با هم. بعد شرکتی که مثلا دست امریکایی‌ها بوده، بعد چیز شده بود، بعد پرایوتایز شده بود، اومده بود دست بخش خصوصی، ولی خب کالچر آدمای زمان بنیاد و نمیدونم اینا بودن دیگه، برای همین خیلی فرمال بود کالچر. بعد که من اومدم اسنپ، مثلا روز اول دوم مثلا موبایلم داره زنگ میزنه، جواب دادم اینا، جوبین سلام، گفتم که بله بفرمایید. گفت که علی هم از بچهای تک پایین، میخوام یه دقیقه بیام ببینمت. برای اصلا یه کالچر شاکی گرفتم که نگو. بعد خلاصه اومد ولی اصلا کاملا فضا خودمونی، خیلی کالچر غیر رسمی. اولش خیلی برام عجیب بود، ولی بعد از مثلا 6-7 ماه که یکی میگفت آقای علاقمند، فکر می‌کردم داره بابامو صدا میکنه دیگه، جا افتاد که دیگه هم عوض نشد. خیلی هم خیلی جالبه. حالا این احساس میکنم این فرهنگه که حالا فرهنگ استارتاپی معروف شد، یه مقداری به ضررمون شاید یه کمی تو ایران تموم شد. یعنی مثلا منم روز اولی که اومدم ایران می‌خواستم ریونو پیچ بکنم، اونا شلوار پاره و نمیدونم موهای خیلی به هم ریخته و اینا، اصلا یادم توی آباتک هم پیچ کردم، همه بودن اونجا. خب نمیدونم یادتونه پیچ ریحونه بودم. آره بابا پیچ ریحونه یادمه. فکر کنم اولیش بود. آره. و منم اون موقع خیلی مثلا استایلم اونطوری بود و فکر می‌کنم یه مقداری اینی که مثلا چون یه نراتیوی هم ایران شکل داد که با استارتاپ‌ها خیلی مثلا احساس میکنم خیلی فازشو نگرفتن. اونم این بود که مثلا احساس میکنم به یه حالت این فوتبال دستی تو آفیس و دختر و پسر و نمیدونم از این هپی چیرا و انگار مثلا نماد خیلی کار کردن نبود. یعنی من احساس میکنم یه همچین شکل رو از خودش نشون داد. واقعی بود. ببین واقعی بود. یعنی
کالچر اون موقع این بود و هیچ کم سعی نمی‌کرد قایمش کنه، هیچ کم سعی نمی‌کرد عوضش کنه. اگرم به مذاق یه عده خوش نمیومد، همین نیست که هست. الان هم داره عوض میشه دوباره. یعنی من دیروزم دوباره ما یه شرکت اومد به اون پیچ داد، حالا تو زمینه AI. یعنی من حالا اگر بحثش شد با هم صحبت میکنیم. الان هم دوباره توی مرحله تغییریم خیلی اساسی از اون چیزی که اینترنت در واقع تا الان آورده بود، تک تا الان آورده بود و الان AI خواهد آورد. و نه تنها حالا این تکنولوژی عوض شده، کالچر هم عوض شده باز. یعنی باز دوباره تو تیپ آدمایی که میبینی متفاوتن، باز لباس پوشیدنشون متفاوته. یعنی میگم دیروز تقریبا جلسه سمی رسمی بود، ولی خب کسی که اومد پیچ داد با شورت شلوار کوتاه، بعد بهش هم گفته بودم کیا هستن و اینا، یک کمی مثلا آدم فکر میکرد حتی بچهای استارتاپی بودن یک کمی کانزرواتیو تر لباس، ولی نه، ببین اینجوری اومد و هیچ کس هم نه ناراحت شد نه هیچی، برای اینکه آدما همین نیست که هست، میدونی. یعنی این آدم داره با این ایده میاد، ایده هست که ارزش داره و خیلی مهم نیست که خوشش میاد خوشش نمیاد، همین نیست که هست. اتفاقا شاید همین ما رو هم جذبش کرد. حالا یه فلسفه پشت قضیه هست. خب عملا این دنیای استارتاپ هایی که حالا از زمان قدیم مثلا توسط بچهای برنامه‌نویس مثلا توی اتاق نشستن صبح تا شب دارن کار میکنن و تونستن توسط اینترنت بدون نیاز به تلاش و کوشش کردن برای فروش، برای اینکه بخوان خیلی خوب صحبت کنن، بخوان کت و شلوار بپوشن، برن یه چیز رو پرزنت کنن و بتونن خودشون رو مثلا یه ریل استیت ایجنت متقاعد کنن که من آدم قابل اعتمادی ام، من از آدم لباسم از رو لباسم بخوای بفروشی، گفت من نیازی به این ندارم. دقیقاً. و این همینی که هست و تویی که اومدی دنبال من و میخوای سرمایه گذاری بکنی، یعنی از یه کالچر از یه جایی اومد. حالا بماند دیگه یکم هم بحثای حالا دیگه یه سری آداب معاشرت هم حالا میتونه وجود داشته باشه، ولی فکر کنم از یه زاویه این که تو تلاشی برای اینکه خودتو بخوای بفروشی میخوای نکنی. یا حتی توی شارک تانک هم که رابرت و مارک که با همن و مارک کوبن بیلیونرشونه توی اونجا و مثلا رابرت که از برنامه الان از شارک تانک اومده بیرون گفته بود که یه چوری کرده یه سری پوینت هایی که توی شارک تانک یاد گرفته رو اومدی حالت مثلا چند تا اپیزودش کرده و بعد یه بار داشت راجع به مارک کوبن صحبت میکرد، میگفت از اونی که توی اتاق تیشرت تنشه بترس. بعد گفت من باید اینا همیشه تو کت و شلوار اینا میلیونراشون بودن. ولی گفت مثلا بیلیونر مارک کوبن بود به خاطر اینکه اونم همین آرگومنتی که من نیازی برای فروش چیزی ندارم، من نیاز برای اثبات خودم ندارم. حالا میگم نمیخوام برم بحث آداب و نزاکت لباس پوشیدن، اون یه بحث دیگه است، ولی هدف از کت و شلوار پوشیدن یعنی که آقا مثلا من دستم به دهنم میرسه، یه لباس خیلی خوبی بخرم قابل اعتمادم و این فرهنگ توش به وجود نیامد. یه جای دیگه هم که خیلی باحال این فرهنگ، یعنی فقط تو لباس پوشیدن نیست، توی صحبت کردنه. به قول تو یه مرزی هم وجود داره بین اینکه آقا من آداب معاشرت و آداب ادب رو دارم رعایت میکنم یا نمیکنم، ولی یه جایی که باز به نظر من خیلی جالبه تفاوتش توی جلساته. ببین مثلا باز دوباره من حالا به خاطر بک‌گراندم خیلی تجربه های خیلی متفاوتی دارم، یعنی از تجربه آپریشن زیراکس، بعد تجربه گروه فیروزه شرکت سرمایه‌گذاری، بعد اسنپ یه شرکت استارتاپی، الانش هم حالا یه شرکت پرایوت اکوتی سرمایه‌گذاری. چیزی این فرهنگی که تو داری میگی که حالا یه مقدارش تو لباس پوشیدن و یه مقدارش توی این چیزا خودشون نشون میده، توی جلسات خیلی جالبه برای من. یعنی میدونی ما تو اسنپ واقعا بدون هیچ ملاحظه‌ای فیدبک میدادیم به هم، میدونی، یعنی خیلی راحت تو میتونی بگی یا ایده‌ای که داری میگی خیلی چیز مزخرفی اصلا امکان نداره کار کنه. امروز توی شرکت سرمایه‌گذاری یا قبلا تو زیراکس اینجوری حرف میزدی، طرف تا آخر عمر دیگه با تو حرف عادی نمیزد، رابطه‌اش دیگه با تو عادی نبود که تو چه جرأت کردی من توهین بکنی، در صورتی که اونجا همونجا ایدهشو نقد میکرد، حتی با اینکه ایده خیلی مزخرفی داری مطرح میکنی به این دلیل کار نمیکنه و اصلا بعد میرفت رو موضوع بعدی، نه تنها هیچ هارت فیلینگی ایجاد نمیکرد، هیچ دلخوری ایجاد نمیکرد، بعدش هم بلافاصله بعد از اون تموم میشه، ارتباط برمیگشت به چیز عادی. و خیلی من اینو بعضی وقتا هنوز تو کار خودمون دارم تنگ میشه برای این فرهنگ، میدونی. باید خیلی مهمه که تو راحت بی پرده بتونی اگه نظری داری خودتو سانسور نکنی، بگی تو جلسات و اینا. و اون جنریشن و حالا الان این جنزی که دارن میان و اینها به نظر من راحت این فیدبک رو میدن و نگران فیدبک دادن نیستن و راستشو بخوای به همین نیست که هست باید قبولش کرد و خیلی هم خوبه. خیلی آفرین. من احساس میکنم که یه مقداری ممکنه آدمای اشتباهی برداشت اشتباه از این قضیه بکنن که اینقدر صاف و ساده بودنم خوب نیست، شاید یکم بی ادبی به نظر برسه. ولی من میگم یه فلسفه پشتشه. فلسفه پشتش هم اینه که آقا تو منو از روی نتیجه کارم باید داوری کنی، نه از اینکه حالا من چطوری دارم حرف میزنم یا چجوری دارم کار میکنم. اونا حالا بعدش
شاید به اصطلاح مهارت‌هاییه که در طول زمان به دست خواهی آورد. یعنی منم یه مقداری از تیزی‌های خودم الان نسبتاً کم کردم نسبت به روزهای اولم. منی که الانم دارم با تیم کار میکنم، بعد از اینکه 100 بار 100 نفر از خودم رنجوندم، دارم سعی میکنم رو خودم کار بکنم. ولی هدف این بوده که آقا من واقعا میگم مثلا واقعا یه جمله بود چند بار تو پادکست گفتم، میگن professionalism it's not personal. یعنی حرفه‌ای بودن اینه که آقا من شخصی نیست، من اگر دارم یه حرفی به تو میزنم من با شخص تو کاری ندارم. دقیقاً. من فقط دارم رو نتیجه کار تو صحبت میکنم. دقیقاً. حالا اینی که شما از زیراکس اومدین، حالا من نمیدونم زیراکسو باز میگی شما این نه دیگه، اگه هر کسی بود توی این یه جمله میگفتم شما. خب ولی اینی که تو از زیراکس اومدی، یعنی تو از زیراکس اومدی، یه جذابیتی که داره اینه که آخه زیراکس به عنوان شرکت سنتی تلقی میشه، چون این زیراکس همون زیراکس مثلا زیراکس پارک و اینا رو داشته که اینویشن ها مگه همون نیست؟ همونه. این همچنان ولی سنتی تلقی میشه. درسته؟ بستگی به تعریف سنتی داره. من اتفاقا دیروز خیلی جالب بود، دیروز داشتیم با 2 تا از بچه‌هایی که حالا تو سلامت الکترونیک دارن کار میکنن، مهدی خدادادی خیلی حرف باحالی زد. مهدی خدادادی فاوندر و مدیر عامل دکتر سایناس برگشت گفتش که ببین ما اگه شروع نکنیم AI نیاریم تو تشکیلاتمون، اگه شروع نکنیم تکنولوژی جدیدو بیاریم، آدمایی با طرز فکر جدید بیاریم، ماهات کم کم میشیم سنتی. یه شرکت استارتاپ که مثلا 4-5 سال پیش شکل گرفته الان ممکنه بشه سنتی. میدونیم ممکنه بشه مثل کارخونه هایی که قبلا با مدیریت های مثلا سنای بالا مدیریت میشدن. برای بستگی به تعریفت از سنتی داره. من تعریفم از اینکه میگم زیراکس سنتی بود 2 تا دلیل داشت. یکی اینکه به هر حال اولد اکانومی بود، میدونی، یعنی کپی و پرینت و اینا تو دهه 70 چیز شد، تو دهه 70 اختراع شد و اومد اوایل دهه 70 اواخر دهه 60 و خب یه رولوشنی بود دیگه. اون موقع ته مدرن بود به جای سنتی، برای اینکه قبلا با یه سیستم‌های آمونیاکی و نمیدونم اینا اوزالید و اینا، سن تو که اصلا نمیخوره، سن منم تقریبا نمیخوره، ولی با یه سیستم‌های اوزالید خیلی قدیمی تو نسخه برداری می‌کردی. بعد زیراکس اومد گفت اصلا زیراکس یعنی چی؟ یعنی از یک کلمه یونانیه به اسم زیروگرافی و زیروگرافی یعنی خشک نویسی. خب یعنی اولین بار بود که وقتی می‌خواستی از یه چیزی کپی بگیری چیزی خیس نبود. میدونی قبلا اون میگم اینا رو می‌کردن توی محلول‌های آمونیاک و نمیدونم فلان و اینا. خشک نویسی زیروگرافی بود. اسم این تکنولوژی شد زیراکس که اصلا یه جورایی هم بعدن مثل کلینکس و اینا شد، خودش برند. شد آره یه فعل و یه برند که مثلا برو یه زیراکس از این بگیر بیار، در صورتی که خب اسم برنده بود. اون موقع ته تکنولوژی بود و دمت هم گرم که زیراکس پارک رو میشناسی، برای اینکه زیراکس پارک خب الان دیگه خیلی خبری توش نیست، ولی یه جایی بود که اون موقع خیلی جالبه. خاطرات چیزو که بخونی، خاطرات استیو جابزو که بخونی، یه روز یه دیلی با زیراکس کرده که آقا من مثلا فلان کارو برای شما میکنم، در مقابل من فقط یه روز میخوام برم تو زیراکس پارک بگردم. خب فقط یه روز برم بگردم. آره اونجا خیلی چیزا رو میبینه، ماوسو میبینه، اینترفیس رو میبینه، اصلا لیزر پرینتر اولین بار اونجا اختراع شد. یعنی یه چیزایی بود، تکنولوژی بود که چندین سال جلوتر بود، ولی خود زیراکس هم بلد نبود ازش استفاده کنه. همون یه روزی که رفت اینا رو دید، همون گرافیک یوزر اینترفیسی که اپل بعدن شد استادش، از تو زیراکس اولین بار دید دیگه. بیل گیتس هم از اپل میپیچونه. آره اونم بعدن اونم این خیلی من همینا خیلی توش درسه به نظر من. یعنی آره. یکی اینکه همه چی، اصلا این کلمه من هنوزه توی خیلی از اپیزود، خیلی از کامنت ها مثلا میبینم راجع به علی بابا مثلا اومدن کامنت گذاشتن مگه چه هنری کردن، رفتن یه ایده رو کپی کردن اومدن توی کشوری مثلا اجرا کردن. بعد من اصلا اینطوری هم داداش اون اپلش نمیتونی بگی که اپل دزدیه مثلا که ولی اینی که به قول خودتون یه جای یه نوآوری توی زیراکس اتفاق میفته. یعنی یه سری تونستن یه تولی رو پیدا بکنن، مثلا یا کشف مثلا موسوف تونستن پیدا بکنن که چطوری میتونی با یه گرافیکال یوزر اینترفیس ارتباط برقرار کنی، ولی نمیتونن براش یوز کیس یا یه ریایی پیدا کنن. ولی یه نفری مثلا مثل استیو جابز میاد اونو میبینه و اصلا همونجا با خودش میگه که این آینده اینتراکشن با کامپیوتره، این آینده نحوه صحبت کردن با کامپیوتره. و من فکر میکنم دو تا اتفاق جذاب، 2 تا درس جالب برام من داشت. یکی این که یکی مثل استیو جابز اینو میبینه ولی انقدر پرفکشنیسم داره که یه کسی مثل بیل گیتس خیلی سریعتر اینو میاد
براش بازاریابی میکنه، یعنی اینجا ازش جلو میزنه. مایکروسافت که اصلا استیو جابز میگه قاطیه که تو ایده رو من دزدیدی، بیل گیتس هم تو خودت ایده رو دزدیدی. من شادوزدم اصلا. و من AI هم فکر میکنم همینه. من AI هم حالا قبل از اینکه بریم رو AI، چون خیلی بحث جالب و مفصلیه، یه چیزی راجع به کپی کردن برای تعریف کنم، خیلی خیلی باحاله. من اسنپ که بودم، خب با ایاد و محمود کار میکردم دیگه. ایاد الکسار رو محمود فوز که اینا عملا فاوندر اونا بودن که از راکت اومده بودن و اسنپ رو انداختن و فاند ریز کردن و اینا، که خود منم درگیر اصلا سر فاند ریزینگ هم باشون آشنا شدم که حالا اگه خواستیم راجع بهش صحبت میکنیم. ولی خیلی جالب بود. ما تو اسنپ خب همیشه باز بودیم به کسایی که میخواستن بیان و پیچ بدن به ما برای حالا ایده های استارتاپی که حالا یا خود اسنپ میتونست جداگانه را بندازه یا اینکه مثلا یه جوری بیاد مثلا مکمل یکی از سرویسامون بشه. چه خیلی نمیره یه تیمی با من تماس گرفتن که آقا می‌خوایم بهتون یه پیچ بدیم و اینا. منم ایاد و محمود و اون موقع یکی از بچه‌ها هد در واقع اینوستمنتمون هم بود تو چیزی، تیم کوچیکی برای اینوستمنت رو انداختیم. هیچ وقت راستش جدی نشد این اینوستمنت ها، معمولا اسنپ خودش هم چی رو مینداخت. خلاصه اینا اومدن پیچو دادن، خیلی پیچ جذابی بود. و بعد مثلا فرداش یهو ایاد اومد من گفتش که جون راستی وقت طرف نکنه، ادامه نده بحثو با اینا. گفتم چی شد؟ گفت من دیشب یه ساعتی رو اینترنت گشتم، هیچ جای دنیا همچین ایده ای نیست، برای همین اصلا امکان نداره کار کنه، ادامهش هم نده. که برای من خیلی جالب بود. یعنی میدونی بعضی وقتا سر وقت میاد پیچ میداد میگه ببین هیچ جای دنیا این ایده نیست، مثلا من میخوام این کارو بکنم، در صورتی که ببین الان چه خوشمون بیاد چه خوشمون نیاد، متاسفانه ایران هم به خاطر تحریما هم به خاطر 1001 دلیل دیگه عقب موندیم. خب و اتفاقا ایده های باحال ایده هاییست که یه جایی جواب داده، یعنی یه جایی پیاده شده کار کرده و جواب داده، یه پروف اف کانسپت یه جایی داره و میتونه بیاد و اینجام کار بکنه اگه تو حالا مثلا دیگه المانای لوکالایز کردنش و ایناش هم پیدا بکنی. ولی اینکه کسی بخواد ایراد بگیره که آقا این ایده کپیه و مثلا فایده نداره، اینا به نظر من خیلی کاملا بیخوده. اصلا ایده های کپی و حالا تو بیا بهترش کن، بیا ایمپرووش کن، بیا هزینه تو کمتر کن، بیا افیشنسی تو بالا ببر، بیا مثلا ای آی بزن توش، ولی ایده باید یه جای جواب داده باشه دیگه. آره من نمیدونم این تصور این که باید ایده خیلی اورجینال باشه از کجا اومده. میدونی من اینو متوجه نیستم. مثلا رستوران یعنی چی؟ یعنی ایده کانسپت رستوران زدن رو که یه رستوران کپی که نیست، اونم زده غذا میدن دیگه. البته بیزنس مدلایی هم هست که خیلی اوریجیناله ها. مثلا تو تهران نمیدونم میدونی یا نه، یه کلینیکی هست مکس دنتال. نه مکس نه چیز مکس یه ایده یه شرکتی یه کلینیکی هست مثل بان کلینیک، خب که در واقع اینا ولیو پروپوزیشنشون اینه که از A to Z سلامتی تو رو تیک اوور میکنن. خب و حالا بیشتر ایده از اینجا اومده که مثلا اون کسی که فاوندرشه خودش ایران نبود، پدر مادرش ایران بودن و خیلی نگران اینا بود و هیچ جایی نبود که بتونه یه توتال سولوشن سلامت بده و اینها. و اینا اومدن گفتن آقا تو بیا مثلا اینجا در واقع عضو شو، مدلش هم مدل سابسکریپشنه، یعنی تو ماهیانه یه چیزی پرداخت میکنی ولی A to Z سلامت تو ما دیگه به عهده میگیریم. خب یعنی از اینکه کی باید چه آزمایشی بدی، اینکه جواب آزمایشات هر چی شد چقدر خوب ما از سولوشن بدیم. آره خیلی خیلی جالبه، خیلی جالبه. و حالا این ایدهش راستش خیلی خیلی نو بود، یعنی میشه گفت به این نوع هیچ جای دنیا هم نبود. و حالا یکی از کسایی هستش که ما هم داریم فکر میکنیم که تو حوزه اکوسیستم سلامتمون شاید بتونیم مثلا یه پارتنرشیپ کاری باشون بکنیم. یعنی اصولا به عنوان قانون من دارم میگم آقا ایده‌ای که خیلی باحاله، ایده‌ای که یه جای جواب داده باشه. اگه تو بگی آقا این خیلی نو هیچ جا جواب نداده، احتمالاً یه گیری داره که حالا ممکنه 100% ما خودمون اصلا نگران میشیم وقتی یه کاری که میخوایم بکنیم نکردن، چون مسلماً همیشه بحث سرش این بوده که اگر تو 100% تو نفر اول نیستی که داری به این ایده فکر میکنی، حتما یه جای دنیایی که روی بهش فکر کرده و اگه به مرحله اجرا نرسیده حتما به نتایجی رسیدن که مثلا یا قبلا انتخاب شده انقدی خوب نبوده، ما مارکتینگ انقدر بزرگ نبوده که بخوان راجع به این کار بکنن. آره دقیقاً. پس شرکت زیراکس تو ایران حالا به اون معنا سنتی نبود، ولی خب اومدن شما به اسنپ اومدن تو به اسنپ تمرین کن سخت نیست. اومدن تو به اسنپ یه کالچر شاکی داشت برات. آره کالچر شاک داشت برام.
تا چند سال پیش سرمایه‌گذاری در طلا همیشه با دردسرای زیادی همراه بود. نگهداری فیزیکی طلا کار ساده‌ای نبود، نگرانی بابت دزدی شدنش و گم شدنش همیشه وجود داشت و اگه سراغ طلای زینتی می‌رفتی، باید هزینه اجرت و مالیات‌های بالای اون هم به جو می‌خریدی. اما امروز با ملی گلد این داستان کاملا تغییر کرده. ملی گلد یک پلتفرم قانونی و مطمئن برای خرید و فروش آنلاین طلای آب شده است که به شما امکان میده در هر ساعت از شبانه روز به صورت کاملا آنلاین و بدون نیاز به مراجعه حضوری معامله طلا انجام بدید. خرید و فروش در ملی گلد بدون اجرت و مالیات انجام میشه و تنها 0.5% کارمزد داره که جزو پایین‌ترین نرخ‌ها تو بازاره. طلای خریداری شده شما در صندوق امانات بانکی معتبر نگهداری میشه و اگه مایل باشید امکان تحویل فیزیکی طلا هم وجود داره بدون نیاز به هماهنگی قبلی و با مشاهده مشخصات دقیق قطعه طلا قبل از تحویل. فرآیند ثبت نام و احراز هویت هم بسیار سریع و کمتر از 15 دقیقه زمان میبره. اگه به دنبال یه روش ساده، امن و کم هزینه برای سرمایه‌گذاری در طلا هستید، ملی گلد یکی از بهترین انتخابای موجود در بازار امروزه. من اومدنم اسنپ این بود که من از در واقع از زیراکس اومدم توی اول فیروزه، گروه فیروزه تورکویز، و یه زمانی هم بود که اوایل برجام بود و دیگه خلاصه همه شرکت‌های خارجی داشتن فکر می‌کردن که بیان ایران. الانم تو این مقطع یه بازی داری حس می‌کنی، یعنی یه کمی همه یه کسای عجیب غریبی با تماس میگیرن که آقا ببینیمت مثلا چه خبره، مثل که ایران داره باز میشه فلان میشه. این الانم اون بازه هست، ولی اون موقع که خب خیلی اساسی تر بود و اینا. برای همین من رفتم اون موقع فیروزه و اونجا با اسنپ آشنا شدم، ولی خب بعدش دیگه اون اتفاقایی که افتاد و دیگه برجام نتونست اون کاری که میخواست بکنه که ایران باز بکنه و اینا رو باز نکرد و اینا، و دیگه همزمان اون زمان استارتاپ ها بود که دیگه من رفتم اسنپ. یعنی میگم از طریق فاندریز ما تو فیروزه برای اسنپ فاندریز کردیم دیگه. یعنی اولش رو تپسی داشتیم کار میکردیم که هومن دمیرچی از کسی بود من آشنا بودم باهاش. هومن خیلی قدیم ایرانسل بود. اون موقع که من زیراکس بودم اومد پیش من که در واقع اینترویوش کردم برای اینکه می‌خواست بره انسیاد MBA بگیره. و این کدوم انسیاد فرانسه؟ انسیاد فرانسه، آره، که خود من خیلی وقت پیش اونجا MBA داشتم. بعد قانون اونا اینه که اپلیکیشن وقتی پروسس میکنن یکی هم باید اینترویو کنه. اینترویو هم حالا خیلی از بچه‌ها بنده خدا نمیدونستن اینو، فکر میکردن واقعا من مصاحبه میتونه آره یا نه باشه. درسته که مصاحبه‌ای که ماها میکردیم به عنوان الومنای قبلی یه سری کرایتریا داشت که تو فقط، یعنی طرف قبول شده بود، فقط میخواستن تو اینترویو کنی که ببینی آقا مثلا یه کمی راجع به کالچر و لایف اونجا و نمیدونم فیت و اینا ببینیش و یه چک لیستی رو پر کنی که آقا نه این آدم اوکی فیت میشه اونجا. و هومن خیلی جالب بود. مثلا 2014 اومد پیش من، 1999 اونجا MBA گرفتم. خب و یعنی تقریبا سال 2000 تموم شد. تا 2014 هیچ کس از ایران نیومده بود. یعنی اینم یه اتفاق جالبی بود که توی اون حوالی 2013 2014 اتفاق میفته. من بعد از 14 سال اولین ایمیل از من اومد که آقا یه کسی از ایران اپلای کرده، کسی اینسیادو نمیشناخت، کسی مثلا دانشگاه بین‌المللی نمیشناخت، که خلاصه هومن اومد پیش من و خیلی هم بچه شارپی بود دیگه. نمیدونم میدونی یا نه، هومن رتبه سوم کنکور ریاضی داشت و برق شریف خونده بود و بعد تو ایرانسل کار میکرد و اینا. و بعد دیگه من مصاحبهش کردم، رفت MBA شو گرفت و بعدش هم برگشت و در واقع دیگه بعدش که برگشت یه مدت کوتاهی تو اسنپ بود. بعد اومد پیشم، از اسنپ اومده بیرون و دیگه با میلاد اومدن پیش ما که فاندریزینگ انجام دادن. اتفاقا خیلی هم جالبه، اولین پیچ دک تپسی رو که به من دادن، اولا یه کد نیم هم روش گذاشته بودن تپسیوسه، که مثلا چه میدونم ایده مثلا خیلی درز نکنه، چون تپسی از خیلی کول بود به نظر خودشون و واقعا هم بود. اسمش تپسیوسه گذاشته بودن. که بعد که دیگه تپسی IPO کرد، به میلاد من یه مسیج رو واتساپ زدم که چند میدی پیچ دک اول تو بهت بدم. خلاصه قول شام بهم داد، حالا باید برم ازش بگیرم و اون پیچ دکو براش فرستادم. خیلی باحال بود. یعنی میدونی تو اولین پیچ، فکر کنم اولین پیچشو به ما تو گروه فیروزه داد تپسی رو، و ما هم قرار بود اینوست بکنیم تو گروه فیروزه که یه ذره میلاد خیلی عجله داشت. یادم اواخر سال 95 بود، میلاد خیلی عجله داشت، خیلی داشت ما رو پوش میکرد که آقا میخواین اینوست کنین یالا. ما مثلا یه 2 ماه وقت می‌خواستیم، چون می‌خواستیم یه داشت خودمون بذاریم، یه داشت می‌خواستیم ریس کنیم. که بعد دیگه چون خیلی عجله داشت رفت با یه اینوستور دیگه که فکر کنم تو پادکستش خودم نشیدم ولی شنیدم که گفته که مثلا انتخاب درستی هم نبود اون اینوستور اولی که گرفتن، بعدن براشون مشکل ایجاد کرد تو فاند ریزینگ‌های بعدی. ولی خلاص ما با این صنعت رایتیلینگ تو از طریق این آشنا شدیم. بعد دیگه یکم هم من کفرم در اومده بود از اینکه میلاد یه ذره صبر نداشت و در واقع ما رو پیچون رفت. فشار اسنپ هم بود و من یه چیزی هم که متوجه شدم بعد از اینکه مثلا آخه چند تا فیلم نتفلیکس و اینا هم راجع به این داستانای اوبر و تراویس و اینا هم همه اومد و یه چیزی که من احساس میکنم مثلا شاید
ما یکم کمتر مثلا من توی ریحون روش تمرکز کردم، یه وحشی بازی روزای گرفتن اول مارکت اوبر و اینا داشتن. آره. یعنی مثلا یهو 1000 نفر ریختن تو مارکت، آقا برید با همه تاکسی ها قرارداد ببندید، سر آره. هر 4 رو ببندید، یه تاکسی هم رد نشه. در صورتی که مثلا ما که می‌خواستیم قرارداد رستوران ها رو ببندیم، حالا امروز مثلا 10 تا بستیم، فردا 20 تا بستیم، پس فردا 30 تا بستیم، تا آخر هفته مثلا 50 تا مثلا بستی. و اینطور هم که ولی باید با اون مایندست اگه میومدی باید میرفتی 10 15 میلیون ریز می‌کردی، کلی آدم می‌گرفتی، باید میرفتی مثلا 2 ماه 3 ماه مثلا تهران رو می‌بستی با جاش. ببین کالچر اینجوری بود، یعنی تو اسنپ کالچر خیلی اگریسیو دیده بود آخه راکت اینترنتینو. آره خیلی اگریسیو. خود راکت خودش ته اگریسیو بود، یعنی مثلا به تراویس و اینای اوبر که داری میگی در مقابل راکت خیلی اگریسیو نبودن، یعنی راکت خودش خیلی اگریسیو بود. حالا داستاناشو میتونی بری رو اینترنت بخونی، خیلی مثالای زیادی هست از اینکه خیلی اگریسیو بودن و اینا. اگریسیوی که تو مرز این که آقا اصلا تو آدم نیستی من بخوام باهات کار کنم، یعنی خیلی از شرکت‌ها اصلا کلا طرف راکت نمیدن، خیلی هم میرفتن. حالا میدادم به قول توی کمی از این آخه اسنپ اولش با تاکسیاب اومده بود، یه اپی داشت، نمیدونم یادته یا نه، اون موقع اول که اومده بود تاکسیاب بود که تاکسیاب اپ ایزی تاکسی بود که تو این منطقه زودتر راه افتاده بود و بعد اینو همون فقط فارسیش کرده بودن آوردن ایران و فیل کرد. نمونهش هم برای همین سفارش غذا همین فود پندا رو آوردن فیل کرد. آره تاکسیاب هم تو ایران فیل کرد برای اینکه بومی سازی نشده بود، ولی بعدن اون وقت موقع اونا تو اون پریود که میلاد و هومن داشتن فاندریزینگ کردن، اینم اسنپ هم اسنپ جدید و یعنی موقع اسمش اسنپ نبود دیگه، موقع تاکسیاب بود، داشت اسنپ رو مینوشت و اون موقع اونا خیلی عجله داشتن که آقا کی اول کی زودتر میره، در صورتی که اون موقع هم خیلی اسنپ بزرگ نبود. اون موقع هم یعنی ما تازه بعد از اینکه میلاد اینا رفتن با یکی دیگه، بعدش ما رفتیم سراغ اسنپ. اون موقع که اومدن با ما قرارداد بستن برای فاندریزینگ، تازه 4-5 هزار تا راید بیشتر نداشت اسنپ در روز و اینا. آره خلاصه اینجوری بود داستانش. برای من یه چیزی که خیلی جالبه، چون معمولا تو دنیایی که ما هستیم فاوندرها خودشون حالا مدیریت و رهبری شرکت رو به عهده میگیرن، اینی که یه آوتسایدر از بیرون میاد و میشه مدیر عامل، شاید فقط تو راکت اتفاق بیفته، یعنی حداقل حتی برای منم اتفاق افتاد دیگه، منم تقریبا ریمون 3 تا مدیر عامل داشت بعد از اینکه من رفتم. و خیلی هم پیچیده است این قضیه، یعنی خب استارتاپ ها معروف هم به این که فاوندرز لدن، یعنی توسط فاوندرز داره رهبری میشه. چطوری شما رو روز اولی که مثلا حالا با بچهای اسنپ آشنا شدین، ولی به اصطلاح ویژگی‌های این که شما میتونین مدیریت عامل اسنپ رو به عهده بگیرین رو توتون دیدن، یعنی این پروسه چجوری اتفاق میفته که از بیرون یه نفر بشه مدیر عامل یه استارتاپ؟ ببین خیلی سوال خوبیه. یعنی اول یه کمی راجع به فلسفه‌اش صحبت بکنم. یعنی ما هنوزم که هنوزه با این قضیه درگیریم. یعنی مثلا ما تو استارتاپ دکتر سرمایه‌گذاری کردیم، فاوندرش علی سریزدی بود، خب که توی یزد این بیزنس رو راه انداخته بود 7-8 سال پیش و توی یزد شروع کرده بود نوبت دهی دکترا رو اتومات کردن، از طریق اینترنت میتونستی بری وقت بگیری. خب خیلی ایده جذاب، به روز نوع فلان بود و بعد نهایتا خورد ظرف 3-4 سال گذشته ما شدیم 100% سهامدار دکتر. یعنی علی رو هم ما بایات کردیم، در واقع اگزییت کرد از استارتاپ و ما مدیر عامل گذاشتیم برای دکتر. همیشه این بحث هست که آقا استارتاپ باید فاوندرش بالا سرش باشه، تو نمیتونی مثلا بدون فاوندر بگی من مدیر عامل میذارم اونجا رو ران بکنه. من خیلی عقیده ندارم به این داستان. خب یعنی خیلی هم جمله چیزیه ها، کانتروورشال چی میشه فارسیش، خیلی جمله بحث برانگیزیه، یعنی میشه ساعت‌ها بحث کرد راجع به این. خیلی بستگی داره به آدمی که تو میذاری اونجا. فاوندر یه سری خصوصیاتی داره، میدونی، یعنی دلسوزی که شاید اون داشته باشه یا اینکه به هر قیمتی باید موفق بشن. چون ما همزمان مثلا هومکار هم سرمایه‌گذاری کردیم. احمد تارخانی آدمی که ببین جنگجوه، یعنی فاوندریه که وقتی که توی یه مقطعی ما تصمیم گرفتیم راوند دوم رو اینوست نکنیم، چون موقع با مکس با هم بودیم و تو هیئت مدیره به هر حال مکس خیلی عقیده نداشت که باید الان اینوست بکنیم. من اوکی بودم، یعنی من فکر می‌کردم اگه بخواد رشد کنه باید اینوست بکنیم. خلاصه به توافق نرسیدیم، اینوست نکردیم و اون مقطع هنوز سهامدار بودیم ولی راوند بعدش رو اینوست نکردیم. ببین احمد با چنگ و دندون این استارتاپ رو نجات داد، یعنی بلافاصله جایی که اجاره میداد و عوض کرد، رفت یه جای کوچیک، نمیدونم نیروهاش رو کم کرد.
به قیمت اینکه بیزنسش رو سیو کنه نه یه دونه اوردر از دست داد، به رشدش هم ادامه داد، ولی یهو با تعداد چیز پایین. از اون طرف هم خب تو دکتر مثلا نیما مدیر عامل ماست، اونم شرکت رو اصلا یه شرکت درست حسابی قوی خوب درستش کرد. یعنی به نظر من نمیشه قانون گذاشت که اگه فاوندر نیست پس نمیشه. خب این از این. در مورد اسنپ هم اصلا قضیه خیلی فرق داشت، میدونی، یعنی فاوندرز لد نبود اصلا. ببین بود، نمیتونی بگی نبود. یعنی ایاد و محمود عملا فاوندرای اسنپ بودن دیگه. خب یعنی اونا آدمایی بودن که با کاراکتریستیکای فاوندر اومده بودن اونجا رو راه انداخته بودن. حالا اینم باز دوباره خیلی بحث شد تو اکوسیستم که اصلا یکی از گیرایی که خود سعید رحمانی و گروه سراوا به گروه اسنپ میدادن، یه چالش اساسی هم توی یلدای کارآفرینی اگه یادت باشه با من داشتن این بود که آقا اصلا این مدل فیل شده است، این مدل جواب نمیده. یعنی چی که شما مثلا میرید حد اکثر میگیرید یا اصلا چرا می شرکت را میندازید؟ برعکسش درست سر اومد تو ایران. حداقل تو فرهنگ ایرانی به نظر من خودم یه مقاله نوشتم از اینکه از ایران اومدم بیرون. من برای ایران توی اون بازه زمانی مدل راکت رو بیشتر ترجیح دادم. حالا به چند دلیل. یه دلیلش این بود که خب به نظر من مثلا حالا ما که با سراوا کار میکردیم اون اکوسیستمی که داشتیم ازش، اون سینرژی که داشتیم ازش حرف میزدیم و ما نتونستیم بین خودمون به وجود بیاریم، ولی اونا به خاطر یونیفاید بودن نوع مدیریتشون و اینکه تعداد استیک‌هولدرایی که بخوان قور بزنن و حرف بزنن و بحث کنن و هر کدوم واسه خودشون یه رأی و ووتی داشته باشن خیلی کمتر بود، خیلی راحت‌تر تونستن سینرژی رو برقرار بکنن. اون تعارفایی که ما شاید بینمون داشته باشیم اگه یه فاوندرزی خوب کار می‌کرد، مثلا من با کوفاندرام به هر حال مثلا مشکل نداشتم، ولی خب مثلا بعضی موقع مثلا خیلی سریع اومدی ایران یکم با هم کار کردین، بعد میبینین با هم فیت نیستین، یه مقداری سخت تر بود کاغذ بازیاش و اینوستورها هم یکم بیشتر میترسن که وای شما فاوندری مگه میشه اصلا راحت جدا بشین اینا، در صورتی که مثلا باز تو مدل راکت اگه KPI تو نظری خدافظ اصلا تعارف نداریم، ولی ما الکی تو این جنگا بودیم. واسه همین من خیلی حالا میگم یه مقاله من نوشتم نکته نوشتم که چرا من این مدل حداقل توی ایران توی اون بازه زمانی ببینم ترجیح دادمش. خیلی بخونمش. ببین جوابم داد. یعنی میگم جواب داد. اسنپ شد، نمیدونم مثلا اسنپ فود بالاخره خب مثلا کسایی که الان بالا سرشن مثلا مهراد و سعید خب با همین مدل اسنپ فود رو تبدیلش کردن به یه واقعا یه موفقیت خیلی بزرگ الان. خب و با همین مدل راکت تونستن این کارو بکنن. من یادم یکی از رقبای اسنپ فود، البته ریحون هم فکر کنم شما زودتر از اسنپ فود شروع کردین دیگه، نه؟ ما اون موقع زود فود اول بود. و پشتبندش اومدیم، بعد فکر کنم تا ما پشتبندش اومدیم اسنپ رفت زود فود رو خرید که تبدیل شد به لطفی بود بالا سر زود فود و اینا که اونو خرید و بعد راش انداخت. حالا یکی دیگه از رقبا ریحون، یکی دیگه از رقبای اسنپ فود یه روز داشتیم با هم دیگه، یکی از دوستام خیلی دوستای خوبمه، داشتیم با هم یه گپ میزدیم، گفتش که ببین ما آخر سر استراتژیمون به اینجا رسیده بود که بشیم فقط شبا دعا کنیم که مهراد بره از مهاجرت بکنه، یعنی دیگه جور دیگه نمیشد باش رقابت کرد. یعنی میخوام بگم اون مدل هم مدل راکت هم بالاخره جواب میده و شرکت بزرگ موفق از توش در میاد. همین الانش هم با موفقه. حالا بگذاریم از اینکه بعضیا ممکنه بگن آقا اسنپ فود هم مثلا ایراده خودشو داره، کاستمر سرویسش و فلان اینا، ولی بالاخره موفق جواب داده، کارشو گرفته. حالا برگردیم سر سوالت رو اسنپ. ببین چندی بار من اینو گفتم، این که من مدیر عامل اسنپ باشم و بیام مثلا کردیت اینو بگیرم که من موقعی که رفتم اسنپ ما چقدر 400,000 تا راید در روز داشتیم، موقعی که اومدم بیرون 2.5 میلیون راید در روز داشتیم، حالا الان که 5 میلیون راید در روزه. ولی این که من بگم آقا کردیتش مال منه، من نشستم به استراتژی، اصلا اینجوری نبود. یعنی اسنپ یه تیم منیجمنتی داشت اونجا که واقعا هر کدوم یه تیکه کار رو دستش گرفته بود و تا آخر می جنگید برای اون تیکه کار، یکی رو پروداکت، یکی روی تک، نمیدونم پلی بوک داشتم الان راکت اینترنت فکر می‌کنم برای استارتاپ‌هاش. یعنی مثلا فاوندرهایی که مثلا خودشون داشتن کمپانی رو ران میکردن باید خیلی دور خودشون میچرخیدن تا اچ آر رو ببینن چجوری انجام بدن، نمیدونم ارگانایزیشن چارت رو چطوری بچینن، ولی فکر کنم مثلا اچ آر رو چطوری هندل کنن. ولی فکر کنم واقعا راکت اصلا خیلی راحت هم میتونست بره سراغ آدمای با تجربه تر و میتونست افوردن بکنه، هزینه‌شون رو پرداخت کنه، سالریشون رو بده بیارنشون. ما دیگه دور دوستا و آشناها اینا دنبال یه تیمی بسازیم. یعنی من میگم ایناش خیلی برای من آخر جذاب‌تر بود. یه چیزی هم بود
بود، یه عقیده‌ای هم به هر حال این بچه‌ها داشتن. هد هانت کردن همه. نصف دوستای من که کانادا ما با هم بودیم الان تو ونچرای راکتن. من اینجا از کانادا چجوری اینو کشیدی ایران؟ آره دقیقاً. و میدونی کالچرش هم این بود که خب مثلا خود ایاد، حالا محمود خودش تقریبا حالت سی او اسنپ بود، یعنی در واقع اصل کارش تمرکز رو اسنپ بود. ایاد همه گروه و فاندریزینگ و نمیدونم هد هانتینگ و اینا رو اون میکرد و اصلا یه کرایتریای اساسی داشت. آقا دانشگاه انسیاد، دانشگاه لندن بیزنس اسکول، دانشگاه‌های تاپ دنیا که ام بی ای گرفته، من اینا رو برمی‌دارم میارم و میذارمشون یه جا. اینجا جواب نداد میچرخونمش یه جا دیگه، نشد یه جا دیگه. و ازش آخر سر این عقیدهش بر این بود که ببین تو اگه در واقع باهوش باشی که خب این تست میشد توی اینترویو، یا مثلا اگه دانشگاه خوب رفته باشی، یا مثلا ام بی ای از دانشگاه خوب داشته باشی، که میدونی خود این یکی دو لول اون چیز فیلترینگ رو آسون میکرد دیگه. چون تو این دانشگاه ها رفتن کار خیلی آسونی نبود. دانشجو پس میگم پس اگه تو رفتی پس یه سری فیلتر رو رد کردی، پس بلند شو بیا اینجا دیگه. و خب حالا این مدلش هم جواب میداد و راستش بخوای مدلی که تو هیچ استارتاپ دیگه هم نیست تو ایران. میدونی یعنی تو هیچ استارتاپی نیست که تو حقوقای آنچنانی بدی به یه کسی که خودت داری اونجا میذاریش برای مدیر عامل. و اتفاقا باز پریشب با یه اکیپی اینجا صحبت این شده بود که فلان کسو از اسنپ میخوان هایر کنن. میگفتم آدم درجه یکیه ولی حقوقی داره اونجا میگیره اصلا 2 برابر اون چیزیه که ما می‌خواستیم پرداخت بکنیم. اونا مدلشون اینجوریه و جواب نمیده. میگم بالاخره استارتاپ استودیو هم یه مدلیه دیگه. مدل بعدی هم نیست. الان من خودم بعد از این همه سالی که ادعام این بوده که خیلی لین و اینا میشه کار کرد، حالا شاید واقعا هم به خاطر اینکه استیج فکریمون هم عوض شده. You pay more, you expect more. بیشتر پرداخت میکنی، انتظارت هم بیشتره. مثل یه آدم حرفه‌ای پول میدی، مثل یه آدم حرفه‌ای هم انتظار داری. من اتفاقا و فاندم باید داشته باشی این کارو بکنی دیگه. 100%. من یه خاطره رو یادم با یکی از کوفاندرام داشتم صحبت میکردم، بعد بهش میگفتم بچه‌ها ما میخوایم یه ورد کلاس کمپانی درست کنیم. بعد برگشت من گفتش که آخه آفیست ورد کلاسه، حقوق ورد کلاس میدی، کیفیت بچه‌ها ورد، چیت ورد کلاسه، بابات ورد کلاس بود، ننت ورد کلاس بود، چیت ورد کلاسه که ما ورد کلاس میخوای. من همینجوری که راستم میگه دیگه، میدونی یعنی یه 2 تا چیز خوندی ولی واقعا اینه که بتونی. و من دیدم دیگه، مثلا من میگم من واقعا دوستای خودم که کانادا بودن و چون شرکت‌های بزرگ کار می‌کردن و کشوندن برگردوندنشون ایران، خب مسلماً یکم کامپیت کردن سخت‌تر میشه دیگه. حالا ما با این داستانای استارتاپی که چند تا بچه و یه مقدارم خب بازی سخت‌تر شده. قبلا واقعا کارت با یه کافی و کیبورد و نمیدونم کامپیوتر و اینا توی اتاق راه میافتاد. الان به مراتب رقابت سخت‌تره. مثل قدیم الان واقعا هم نیست. مثل 1999 نیست. مثل دوره 2000 نیست. یعنی واقعا ساختن اپلیکیشن اون موقع خیلی هزینه‌اش کمتر هم بود. الان حتی ساخت همون اپلیکیشن هم یه مقداری پیچیده‌تره. حالا درست میگن ای آی این کارو میکنه ولی به عوضش الان کلاود سرویسز اومده، حالا این اپتیمایز کردن اومده. یعنی قبلا یه وبسایت میوردی بالا با یه سی پنل، الان واقعا حتی ساختن هم نیاز به آدمای حرفه‌ای داره. چه بسا که مثلا ریحون هم اینا ما مثلا خودمون زیر بار استرس فشار اوردر اپتیمایز کردنمون برامون کار پیچیده‌ای بود و نیاز به آدمای دیوپس سنگین داشتیم. میفهمم ولی باز دوباره ای آی هم اینم دیسراپتش میکنه دیگه. میدونی که دیگه یعنی میگم دیروز این بچه‌ای که اومده بودن این پیچو به ما دادن که حالا یه اپلیکیشنی برای مدیریت رسپشنیستای کلینیک‌های پزشکی بود، AI based و خیلی جالب بود که ازش سوال کردیم که مثلا تیم تکو مثلا پروداکتت چند نفرند، کلا مثل که 2 نفر و نصفی هم چیزی رو دیولپ کرده بود دیگه. یعنی AI عملاً دیولپمنت رو کامل دیسراپت کرد. ما هم 100 نفر بودیم الان شدیم 30 نفر. و سرعتمون رفت بالاتر. حتما همش تو جلسه 100 نفر بودن که کار دارن نمیکنن، همش تو جلسه. دیگه. و بعدم ببین دیگه کد نویسی دیگه، حالا خود بهتر میدونی من خودم خیلی تکی نیستم ولی کد نویسی دیگه اینجا دیگه محلی از اعراب نداره دیگه و خیلی خیلی جالب. یعنی بازم میگم خیلی موقعیت جالبی است، جایگاه جالبی هستیم از اتفاقی که الان داره ای آی میاد رقم میزنه. و راستش بخوای من خودم یه ذره نگرانم از اینکه ایران یه ذره میدونی هر یه ماهی که ایران اینجوری بسته است و تحریمه و دسترسی به بیرون نداره. حالا تحریم یه مقدارش تحریم که خود تولزا رو بهمون نمیدن، یه مقدارش هم اینه که بالاخره فضای بسته است. میدونی رفت آمد نداری. همین 3 روز میای دبی، همین که ما خودمون 3 روز میایم دبی، چشات باز میشه واقعا چشات، یعنی اصلا یهو به خودت میای که آقا چیکار داری میکنی تو ایران؟
همین حرفی که بهت گفتم آقا، اصلا همین بیزنس هایی که ما فکر میکنیم مدرن و استارتاپی و دارن دیسراپت میکنن اصلا سنتی دارن میشن. میدونی یعنی کاری که AI داره میکنه و تغییراتی که تو این تکنولوژی داره میفته انقدر سریعه و من واقعا دلم میخواد که این مذاکراتی که داره اتفاق میفته به یه نتیجه‌ای برسه. من خیلی به سیاستش کاری ندارم، ولی آوتکامش، خروجیش واقعا باید این باشه که ایران باز بشه. ببین باید ایران باز بشه، باید آدمای تک بیان برن، بچه‌ها بیان برن و ببینن داره چه اتفاقی میفته. ببین تو ایران الان یه جوری شده که یا تو میری و دیگه رفتی و به قول معروف مهاجرت کردی، یا هستی و داری اونجا میمونی، کار میکنی، میسازی دیگه. به نظر من اگه ایران یک کمی باز بشه، یک کمی این داستانش ریلکس بشه که با دنیا ارتباطش برقرار بشه، دیگه اینجوری که یا هستی یا نیستی 0 و 1 نمیشه. آقا من هستم، با شرکت دبی هم ارتباط دارم، با شرکت اروپا هم ارتباط دارم، تکنولوژیشو میتونم بردارم بیارم و حیف اگه این اتفاق نیفته انقدر عقب میافتیم که دیگه تقریبا میشه گفتش که جبرانش خیلی خیلی سخت میشه و خیلی طول میکشه. حالا یه نراتیوی من هم از شما هم از تو توی این ویدئویی که ازت نگاه کردم و هم پادکست که میلاد منشیپور داشتم فهمیدم و اونم این بود که وظیفه ما نسبت به دولت به خاطر اینکه کج فهمی یا تصمیم‌ها رو بر اساس اینکه نمیدونه توان تکنولوژی چیه داشته باشیم، چون مثل که در خیلی از موارد نیتای بدی نیست، یعنی هدف آجر جلو پاتنت، سنگ جلو پاتنت انداختن نیست، ولی از بی اطلاعی از اینکه چه کارایی با تکنولوژی میشه کرده. و شما یکی از وظیفه‌های اصلی که شما هم داشتین توی اسنپ بیشتر رایزنی هایی بوده که کردین. آره و همین الانم تو لیان که هستم، چون ما تو حوزه استارتاپ های سلامت داریم سرمایه گذاری میکنیم، الان حوزه سلامت هم یه جاییست که خیلی اتفاقا داره با کمک تکنولوژی میفته، دیتا جنریت میشه، دیتا گدر میشه و الان هم باز دوباره این چیز وجود داره که آقا بگیر ببند نزار فلان و اینا. اولا من تجربه خودم رو بهت میگم، از نظر تجربه که خود من دارم دو تا چیزیه که شاید از بیرون آدم اینو حس نکنه. یک اینکه خیلی از کشورهای دیگه ما تو ایران کارمون راحت تره، خب حتی کشورهای اروپایی. خب ببین بلایی که انگلیس سر اوبر آورد به مراتب بدتر از بلایی بود که تو ایران سر اسنپ میخواستن بیارن. خب دلیلش هم خیلی واضحه. یا حتی تو دبی. خب تو دبی ببین اوبر تو دبی بسیار گرونه، یعنی تو وقتی مقایسه میکنی با هزینه‌ای که تو برای اسنپ داری میدی، البته خیلی ساده لوحانه نمیخوام بهش نگاه کنم و فرق دلار و نمیدونم درهم و اینا رو و ریال رو میفهمم، ولی حتی اگه اونم در نظر بگیرید خیلی اختلاف داره. دلیلش چیه؟ دلیلش اینه که RTA تو دبی یه درصد بالایی داره از اوبر میگیره، یعنی تا حق و حسابش رو نگرفت نذاشت اوبر بیاد فعالیت بکنه، میدونی؟ و تو انگلیس هم همینطور. تو انگلیس هم اوبر بسیار بسیار گرونه و از روش‌های قبلی ترانسپورتیشن ارزون‌تر نشده. دلیلش اینه که همه تا سهم خودشون رو نگرفتن، کاتاشون رو نگرفتن، قوانین دست و پا بندشون رو نزدن، اجازه ندادن کار کنن. پس اولا این که ما فکر کنیم که آقا تو ایران نمیذارن استارتاپ‌ها کار کنن، اصلا اینجوری نیست. تو ایران به نظر من خیلی راحت تره. این که در واقع آیا کسایی هستن که گوش میکنن که در واقع تو اگه میخوای استارتاپی را بندازی یا یه چیزی رو دیسراپت بکنی، آیا کسی هست گوش کنه که اگه یه دغدغه‌ای داره یا یه گیری میخواد بده، اگه جوابش رو تو داشته باشی قانع بشه یا نه؟ باز هم آره هم نه. یعنی یه عده هستن که هم مسئولیت دارن، هم حرف تو گوش میکنن، یهو دوزاریه میفته و وای میسه پشت دفاع ازت میکنه. یه عده هم هستن اونایی که خودشونو به خواب میزنن که میشنوه حرف تو، قبولم داره و اصلا هم زیر بار نمیره. من مثالش هم برات بزنم، مثلا الان یکی از بحث‌های تاپیکای داغ روز تحویل اینترنتی داروه تو ایران. خب و ما چون تو حوزه سلامت الکترونیک داریم فعالیت میکنیم، یکی از
تیکه های سلامت الکترونیک اینه که آقا تو داروت هم آنلاین بری تحویل خیلی بگیری وقته ولی من ایران بودم همچون اسنپ می‌خواست این کارو بکنه اون موقع. آره خیلی وقته. الان خیلی چیزتر شده، خیلی داغ‌تر هم شده، برای اینکه خب یه راه اینه که آقا تو راه بندازی، دیسراپتش بکنی، بعد بری مسائلی که پیش میاد و حل بکنی دیگه. یعنی اگه بخوای وایسی همه مجوزاتو بگیری بعد شروع کنی، تا آخر عمرت بعد وایسی. من خیلی جالبه تو اسنپ که ما بودیم توی شهرداری، یه آقایی بود معاونت حمل و نقل شهرداری بود، بعد خیلی به راحتی گفتش که من اگه میدونستم شما قراره چی کار بکنید از روز اول نمیذاشتم راه بیفته اسنپ. خب به صراحت این حرفو به من زد. خب و خیلی هم جالبه، ما یه جلسه خیلی بزرگی داشتیم که اون موقع از وزارت راه و اینام تو جلسه بودن. این آقا جلسه بزرگی هم بود. این آقا همین که بهت میگم از این ور میز به اون ور، اون موقع اسنپ داشت رایدهای بین جاده‌ای رو راه مینداخت. خب یعنی به داخل شهری جا راه افتاده بود، رشد هم کرده بود. تو این فکر بودیم که بین شهری رو بین شهری میشد هیته وزارت راه، خب داخل شهری میشد هیته وزارت کشور و شهرداری‌ها. این آقا برگشت به اون معاون وزیر راه از این ور میز به اون ور میز داد آقا از الان جلوشون وایسه ها، اینا راه بیفتن رایدشون بره بالا دیگه میشینن یک به یک باهات مذاکره میکنن. از الان جلوشون وایسه نذار یه دونه راید برن. منظور این که اگه بخوای وایسی مجوز بگیری از روز اول جلوت وای میسن نمیذارن. برای همین بعد بری راش بندازی. من مدل اسنپ رو راستش میپسندم و باید تو بری دلیوری داروخانه رو راه بندازی، همه ببینن ایراداش چیه، یه چیزایش خوبه یه چیزایش بده، بعد میشین صحبت میکنی. یعنی بالاخره جلو صحبتی که هیچ وقت نگرفتن. الان هم یه موضوع داغیه و خیلی کسا هستن که تو باشون صحبت میکنی، تصمیم گیرم هستن، قانع میشن که مزایای تحویل اینترنتی دارو چیه، بنفیتاش چیه، چرا باید این اتفاق بیفته، همه اینا، و بعد چه قوانین دست و پاگیر سنتی وجود داره که مانعش میشه و چجوری میشه عوضش مثل چیا؟ ببین مثلا یکی این که یه قانونی وجود داره تو ایران که خود مریض یا بستگان درجه یکش باید برن داروخانه با تایید مسئول فنی دارو رو بگیرن. خب ایرادی که بهش میگیرن اینه که آقا اگر که یه شرکتی با یه پیک بیاره دارو رو به تو تحویل بده، هم معلوم نیست داره به خود مریض یا بستگان درجه یکش تحویل میده، هم معلوم نیست که در واقع مسئول فنی داروخانه تایید کرد یا نکرده. خب حالا تو برای این قانونه وجود داشته، یه زمانی هم کاربرد داشته و کاربرد قانونش هم این بوده که از یه سری مسائل پیشگیری بکنه. خب الان تکنولوژی وجود داره دیگه. خب یعنی چی؟ یعنی مثلا تو نسخه الکترونیک، الان نسخه الکترونیک شده، تو نسخه الکترونیک رو که میفرستی برای بیمار، همزمان میتونی یه بارکد هم بفرستی رو اپ موبایلش که وقتی دارو میره تحویل میشه این بارکد یه چیزی رو اسکن بکنه، بگه آقا این اولا من خودمم، برای اینکه برای من اومده رو بارکدم اومده، یک جواب تکنولوژی داره. خب حالا اون کسی که میگم تصمیم گیره و یهو این توضیحو بهش میدی که آقا در ضمن دو تا بنفیت دیگه هم داره ها، دو تا بنفیت دیگه اش چیه؟ یکی این که میتونی اطمینان حاصل بکنی که همون دارویی است که دکتر برات نسخه کرده. چون یه اتفاقی هم که تو داروخانه میفته، داروخانه بسته به سود خودش مثلا یه ژنریکی که داره برند رو عوض میکنه. خب مثلا فلان برند بهش FOC زیاد نمیده یا مثلا پیمنت ترمز طولانی نمیده، میاد این برند رو عوض میکنه به یه برند دیگه‌ای که حالا پیمنت ترمز طولانی تر بهش میده و مثلا FOC بهش میده و خب لزوما نظر دکتر این نبوده. دکتر یه برندی رو براتون نسخه کرده به یه دلیلی که آقا من به یه دلیل میدم این برنده که داره کار میکنه و همیشه این چیز عادیه هم از تو داروخانه. خب این توضیح هم میتونی بدی که آقا من اگر که بیام اینترنتی دارو رو تحویل بدم، میتونم در ضمن این تعهدم به تو بدم با کمک تکنولوژی که همون چیزی که دکتر نسخه کرده داره به تحویل میشه. خب برند سویچ اتفاق نیفتاده تو این کار و دو سه تا بنفیت دیگه. خب اینا کسایی که یه پیچی هم باید بری دولت رو بکنی، باید بکنی، اشکالی هم نداره. آره باید بکنی. دلیلش اینه که ببین یه سری آدما هستن که بالاخره میخوان اقتصاد دیجیتال راه بیفته تو ایران. وقتی بالاخره چون این همه تحریمی نمیدونم نمیتونی خیلی صنایع دیگه تو راه بندازی، این یکی بالاخره راه انداختنش آسونه، پس میخوان این راه بندازن. یه دم هستن مثل سازمان غذا دارو، خب که حالا منافع شخصی دارن آدما توش، نمیدونم با داروخانه ها رانت های آنچنانی دارن و عدم شفافیت وجود داره. میدونی تو وقتی عدم شفافیت وجود داشته باشه 1001 رانت به وجود میاد که از این رانت سود میبرن آدما. حالا خیلی جالبه، من باز یه مثال دیگه برات بزنم سهیل. یه ایرادی که میگیرن به تحویل اینترنتی دارو اینه که
اون نسخه الکترونیکه اگه بره دست یه شرکتی که میخواد تحویل الکترونیک دارو بده، میفهمه که سهیل علوی داره چه دارویی مصرف میکنه، خب بعد بره تحویل بده دیگه. میبینه سهیل داره چه دارویی مصرف میکنه، خب این پرایوسی بیمار چی شد؟ شاید سهیل نخواد بدونه که من دارم فلان، یعنی این فلان دارو داره مصرف میشه. حرف درستی هم هست. بعد خیلی هم جالبه اون آدمایی که رانت دارن میرن اینو به مسئولین میگن و بعدم با پشن اینو میگن آقا یه شرکت خصوصی دارن میدونن مردم چه دارویی دارن مصرف کنن. دروغ محضه. کجاش دروغه؟ اینجاش دروغه که نسخه الکترونیکی که پزشک برای تو مینویسه کد رهگیریش ارسال میشه برای داروخانه، نه من پلتفرم میبینم چه داروییه و نه اون کسی که میاد اینو تحویل میده اگه تو پکیجینگشو درست بکنی. خب اصلا من هیچ راهی ندارم ببینم توی این نسخه برای تو چی نوشته. خب اینو که نمیگن که، به قول معروف لا الهشو میگن الا اللهشو نمیگن. و اون کسی هم که گوش میکنه میگه اوه یعنی چی؟ یعنی مثلا کد، یعنی اوردر مستقیم میره به داروخانه بدون اینکه شما بدونید چی ازش خرید داره میشه. من میرم دکتر من معاینه میکنه، حالا چه آنلاین چه این پرسن، بعد برام یه نسخه مینویسه به صورت الکترونیک، یعنی توی هم موبایلش هم دسکتاپ میتونه برای توی نسخه بنویسه. دیگه الان نمیرن رو کاغذ بنویسن بهت کاغذ بدن؟ نه دیگه، این که خیلی وقته. آره من تا کاناداش هم فکر کنم همینطوری هنوز. آره خیلی جای اینطوریه، ولی سوال سر ایران بیا با ما خیلی پیشرفت کردیم. آره ما خیلی پس رفت کردیم. به خدا من الان اومدم دبی، یه سری چیزا که حالا قدیم تو ایران بود مثلا میان خونت آزمایش خون میگیرن یا من اصلا اینا رو میبینم اینجوری که یا علی من اصلا بعضی موقع فکر من از ایران رفتم داونگرید کردیم ما راستشو بخوای توی جاهایی توی بحثایی. ایاد و محمود آلمانی بودن دیگه، خب یعنی اصلشون تا سوریه‌ای وقتی سرویس های اسنپ راه افتاده بود قسم می‌خوردم ما تو آلمان اینجوری نمیتونیم کار کنیم. واقعا راست میگی. الان مثلا چی سرویسایی که من اینجا دارم میبینم تو دبی و کاناداش هم نداریم. آره دیگه اینجا مثلا نون یه سرویس 15 دقیقه‌ای داره که ظرف 15 دقیقه تو دلیور میکنه. مثلا روم نمیشه اوبر بگیرم کانادا گرونه. یه ساندویچ میخوای بگیری ساندویچ $10 و با $30 برات تموم میشه. اینجا چپ و راست یه ماست بیار، یه دونه نخندون برام بیار. آره و ایران هم همینطور، یعنی واقعا لیبر ارزونه، هزینه هم لیبر ارزونه و همین که میگم اون توهمه وجود داره که ایران نمیذارن کار بکنی. خیلی ها دلشون میخواد کار نکنی، ولی بخوای کار کنی هم میتونی کار کنی، نه اینکه نتونی کار کنی. البته میگم خیلی هم گیر و گور داره ها، نه اینکه اینجوری نمیگم مثلا بهشت برینه، 1001 گرفتاری داریم ما، ولی همش موقعیته. برای ماهایی که مثلا ادعای، ولی ببین تو هر جای دنیا برین گرفتاری ها هست. میدونی تو بیاد سعی کن حتی تو دبی، تو کانادا، تو آمریکا بخوای استارتاپ را بزنی، بالاخره داری یه چیزی یه آدمی رو دیسراپ می‌کنی، اون که داره دیسراپ میشه هر کاری به زورش برسه میکنه که نذاری. برای مردم خودت کردن یکم بیشتره، با اینکه من خیلی بخاطر اینکه منم خیلی فاز ملی گرایی اینا ندارم، ما بگم من نشناسم، من کره زمین خونمه. هم نوع هم انسانه. ولی نمیدونم حالش بیشتره. خب برای کشور خودت کاری که داری می‌کنی اون تو بکنی. چرا فکر کنم اون سفر که بودیم با دن صحبتشو می‌کردیم دیگه، میگو ببین طرف ایرانی باشه تو ریجن باشه مال خودت دیگه، میدونی ریجن منطقه. ولی تو ایران هم همینه، بالاخره وقتی یه سرویسی رو تو ایران داری میدی بالاخره حال داری میکنی دیگه. بالاخره یه سری بچه‌هایی مثل بچه‌های خودت، یه سری آدمایی مثل چیزا استفاده میکنن از این، دارن لذتشو میبرن. حالا این می‌خواستم بگم که آره نسخه الان الکترونیکه، یعنی و اتفاقا نقش دولت حاکمیت هم خیلی مهمه، یعنی اونا گذاشتن پشتش که نسخه الکترونیک بشه. دلیلش هم این بود که توی سیستم نسخه دستی فراد خیلی اتفاق زیاد میافتاد، یعنی اینکه مثلا چون بیمن خیلی از داروها برای اینکه این اتفاق نیفته اینا رو کردن الکترونیکی، پوش هم کردن حسابی پشتش که نسخه الکترونیک. حالا الان نسخه الکترونیکه، خب یعنی پزشک تو برات به صورت الکترونیک نسخه می‌نویسه، برای تو یه SMS میاد که ببین نسخه برای تو نوشته شده، کد گیریش اینه. تو میری داروخانه، شماره ملی تو میدی، طرف دکتر مستقیم میفرسته داروخونه دیگه به اون به شما که به اون سرویس، شما فقط سرویسی هستی دلیوری میکنی. آره دکتر میفرسته روی یه سامانه‌ای که اون سامانه داروخانه هم بهش دسترسی داره، اون کد رهگیری رو ببینه. اون سامانه توسط دولت طراحی شده. سامانه آره تامین اجتماعی هست، بیمه سلامت هست، بیمه ها در واقع. اوکی پس مثل ای کامرس نیست که خرید کنه بره پیکاپ کنه بیاد حتما. اوکی آره البته اونم میشه ها، یعنی الان سرویس هایی مثل اسنپ یا بقیه هم اینو دارن که تو بتونی آره اوور د کانتر رو
بتونی یا حتی نسخه آپلود کنی بری بگیری و اینا. ولی منظور این که بعد میری اونجا و بعد دیگه طرف نسخه تو بهت میده، میتونی بیای بیرون. حالا این تیکه آخرش هم میتونه اینترنتی باشه دیگه، میتونه طرف داروخانه هم اینو باز یه پلتفرمی بیاد اینو برات دلیور بکنه. حالا هنوز من میتونم نفهم پرایوسی تو سیو بشه دیگه، هنوز من میتونم بفهم تو چه دارویی، میتونم نفهمم چه دارویی گرفتی. خب و اینو میخوام بهت بگم دیگه که بالاخره کسایی که از عدم، چون تکنولوژی شفافیت میاره. خب تکنولوژی شفافیت یعنی دیگه اون زمان آژانس‌ها نمیدونم یادت قبل از اینکه اسنپ بیاد دیگه، طرف امکانش اولش به تو قیمت بگه. میرفتی اونجا مثلا یا دربست میگه یا آژانس میگفتی آقا چند، آقا سوار شو، حالا آقا بفرمایید فلان، اصلا به تو قیمت نمیداد. بعدم عجله داشت مجبوری سوار چی، در طول مسیرم ارزیابیت میکرد آقا پای تلفن داره با کی حرف میزنه، موبایلش چیه، خلاص یه قیمتی اونجوری واسه خودش میپرون دیگه و منجر به دعوا میشد. خب اسنپ آقا شفافش کردین داستان دیگه. یادشون نمیاد آدم آخه. مثلا من سر دیجیکالا و اینا میبینم که مثلا البته خب تکنولوژی آدما خیلی زود عادت میکنیم دیگه، یعنی آره خیلی زود عادت یه هفته عادت و یادت هم میره قبلش چی بود. آره ولی مثلا واقعا مثلا دیجیکالا و اینا هم که مثلا یا حتی هر سایت ای کامرسی که میان میگن که نگاه کن وای چقدر مثلا کلاهبرداری قیمتاش اینطوریه، دارن این کارو میکنن، اینجوریه که داشت تا هفته پیش مثلا نمیدونستی قیمت یارو داره میره تو پایتخت از یارو میپرسی چی هست، اصلا نمیدونستی تو پایتخت داره یا نداره. اصلا عکساشو نداشت، اینقدر الان عادی شده یعنی یه روز ازت بردارن زندگیت مختل میشه. آره من حالا کسایی هم که میان در واقع تو لیان پیچ میکنن به ما برای ایده های سرمایه گذاری، چون الان بیشتر کار ما همینه دیگه، یعنی سرمایه گذاری توی هم پرایوت اکوتی هم ونچر کپیتال، واقعا همینو میگم. یعنی مثلا میگی چرا فکر فلان چیزو نکردی، میگن مجوزشو نمیدن. آقا تو راه بنداز، اگه کار ببین، اگه کار درستیه به نظر خودت و اگه مسئله رو حل میکنه، اگه تو چشت نمیگه آقا این کار غیر قانونیه، آقا راش بنداز. بعد نگران مجوزش نباش، مجوزش میریم صحبت میکنیم حلش میکنیم دیگه. Ask for forgiveness not permission. یعنی همیشه برو معذرت خواهی کن، دنبال اجازه نباش. اگه کردی خوب در اومد که اوکی، اگه نمیری معذرت خواهی کن. آره دقیقاً. و واقعا جواب میده. یعنی اگه بخوای واقعا تو چارچوب فکر بکنی، باز یه فرقی داره تو چارچوب فکر کردن و کار غیر قانونی کردن. یعنی من نمیگم آدم به کار غیر قانونی، ولی با بزن بشکن ساختارهای حالا سنتی که حالا ببینیم تعریف سنتی هم چیه. آره یه پادکستی هم من با هادی پرتوی داشتم، یه جمله خیلی جالبی میگفت entrepreneurship is act of disrespect. یعنی اصلا کلا اینی که آدمی هستی که داری نوآورانه میکنی، یه بی احترامی به شرایط موجود و به حالت فعلی داری میکنی. یعنی به قول شما که وقتی میری اون کار رو میکنی دنبال اجازه وای نمیسی، اینه که تو داری میگی آقا من اصلا مخالفم با این روش، اولا میرم میکنم اثباتش هم میکنم، حالا بعدش خاکش هم میخورم، حالا میرم دنبال مجوزش هم میرم کاراش هم انجام میدم. ولی نیاز به یه پروف اف کانسپتی هم دارم، نیاز به اینکه اکتم کردم، عملگرا هم بودم هم دارم که نشون بدم. شما مدت زمانی که مدیر عامل اسنپ بودی 3 سال بوده درسته؟ 3 سال درست داره. چی شد ازش اومدین بیرون و این ترانزیشن چجوری اتفاق میفته؟ چون اسنپ هم دستخوش مدیر عاملای زیادی بود، شهرام شاکار بود، شما بودین، الان یکی دیگه است. آره خیلی زیاد نه دیگه، مثلا توی فکر کنم نمیدونم 8-9 سال عمرش 3 تا دیگه داشته مدیر عامل دیگه. یعنی شهرام بود اول، بعد من، بعدم بعد الانم که محمد خلج. ببین من گفتم چندین بار دلیلی که اومدم بیرون این بود که خیلی تجربه خوبی بود اسنپ برای من، خیلی. یعنی واقعا اون 3 سالو با دنیا عوض نمی‌کنم. خب یه سوال بپرسم. آره خودتون فکر کنید تو زمانی که مدیر عامل اسنپ شدین ویژگی‌های مدیر عاملیت رو اصلا تجربهش رو قبلا داشتین؟ چون آره. یا شاید سوال بهتر اینه که وظایف مدیر عامل توی اون استیج از کمپانی چیه؟ چون وقتی مثلا میگی مدیر عامل، برای من که مثلا تو حوزه استارتاپ ها بودن ولی شما توی یه کمپانی هایپر گروثی بودید که شاید مثلا پروداکتش و اینا دیگه ساخته شده و اینا، مثلا من هنوز مدیر عامل و کسی رو میبینم که اینچارج محصوله، هنوز داره رو محصول داره. نه اصلا اسنپ اینجوری نبود. یعنی اسنپ در واقع ما به اندازه کافی هم آدمای اکسپت، یعنی آدمای خارجی که توی شرکتایی مثل اولا و نمیدونم اوبر و اینا کار میکردن خیلی زیاد اون موقع توی چیز بودن. یعنی ببخشید پروداکت دستی. ببین مدیر عاملی اسنپ الان نمیدونم چجوریه، اون موقع که من اونجا بودم اینجوری نبود که یعنی توضیح مدیر عاملی که تو ذهن یه آدم عادی میاد نبود. یه سری مسئولیتایی تو داشتی و یه سری مسئولیتای تو تیم داخلی داشتی، یه سری مسئولیتایی هم حداقل من خودم بیرون داشتم. یعنی من
خیلی خیلی جالبه. همیشه به شوخی به میلاد میگفتم من تو رو بیشتر میبینم، اون موقع که با هم رقیب بودیم اسنپ و تپسی، به میلاد میگم من تو رو بیشتر میبینم تا بچهای خود اسنپو. دلیلش این بود که ما از صبح تا شب اینور اونور تو وزارت کشور بودیم، تو نمیدونم نیروهای انتظامی بودیم، توی نمیدونم شهرداری‌ها بودیم، همش داشتیم میجنگیدیم برای اینکه مجوزهای اسنپو بگیریم، برای اینکه اون موقع خیلی شکننده بود سهیل. یعنی کافی بود یکی دو تا قانونی که نزدیکم بود تصویب بشه، مثلا یکیش این بود که میگفتن تاکسی اینترنتی باید بره زیر نظر تاکسیرانی. خب یعنی زیر نظر تاکسیرانی، یعنی نه شهرداری نه وزارت کشور، تاکسیرانی یعنی 3 لول پایینتر. که ببین یعنی اگه ما رفته بودیم زیر نظر تاکسیرانی، فاتحه این راید هیلینگ تو ایران خونده بود دیگه. خب برای همین واقعا باید می‌جنگیدیم و میگم واقعا هفته‌هایی میشد که من بچهای تپسی و تیم لیگال تپسی و خود میلادو بیشتر می‌دیدم تا بچهای خود اسنپ، برای که همش با هم این ور اونور بودیم. برای همین کار مدیر عامل تو اینجا فکر کنم یه سینرژی همکاری هم پس با هم باید می‌داشتین دیگه که بتونی این قوانین رو برای هر دو کمپانی ثبت کنی، یا نه بازم همچنان یه کلکل ریزی اون وسط بود؟ کلکل ریزم نبود، یعنی بعضی وقتام ریز اصلا یهو جلوی یه آدم دیگه یهو میزد بالا با هم دیگه این داره این کارو میکنه فلان. آره نه اصلا ریزم نبود، کلکل خیلی جدی بود. ولی خب اینم به نظر من هر دو تا شرکت این شعور رو داشتن که اگه میخوای مثلا برای راننده تاکسی، مثلا بنزین که گرون شد سال 98، خب ما از تقریبا 6-7 ماه پیش در جریان بودیم که قرار این اتفاق بیفته، بعد سوخت میگرفتیم برای راننده هامون دیگه. خب حالا من اگه با تپسی با هم دیگه کیسمون رو نذاریم جلو که آقا چرا باید سوخت بگیریم، که خب معلوم بود جواب نمیده. یعنی هم اونا میفهمیدن هم ما میفهمیدیم که باید با هم دیگه بریم جلو. اگه قرار بریم زیر نظر تاکسیرانی، باز هم ما میفهمیدیم هم تپسی میفهمیدیم که آقا ما اگه بریم زیر تاکسیرانی فاطمه خود. برای همین از این کلمه‌های دهه 70 مدیریتی وجود داره که من هنوز خیلی دوستش دارم. یه کوآپتیشنی بود بینمون، یعنی آره یه کتابی بود به اسم کوآپتیشن دهه 80 90 اینا نوشته شده بود. اون موقع خیلی هات بود این کتاب که چجوری شرکت‌ها در این حالی که کامپیت دارن میکنن، کوآپریشن هم با هم دیگه میکنن، که یعنی این نمونه خیلی باحال این قضیهش بود. آره ولی خلاص منظور این که مدیر عامل اسنپ اینجوری نبود. یعنی من حالا تو اسنپ مدیر عامل، توی زیراکس مدیر عامل بودم واقعا. تو زیراکس هم مدیر عامل بودین؟ آره اوکی، پس تجربه مدیریت عامل رو داشتی. آره از تو چون برای من خیلی جالبه که چی میشه که یهو مثلا اصلا یعنی این اکسپوژر رو کجا داشتید که یهو بگین آقا شما بیا مثلا، چون دیدی میرن هانت میکنن برای مدیریت عامل. آره. یه سری آدمای های پروفایل یه جایی هستن، مثلا دیدی مثلا برای شرکت‌های بزرگ میگردشون. خیلی برای من جالب بود که چطوری این اتفاق داره میفته این پروسه. یعنی برای خودم هم جالبه که مثلا چطوری یه نفر میاد میشه از یه جایی میان ریکروتش میکنن برای مدیریت عامل. ببین یکی از بزرگترین چالنج‌های خود ما همین الان همینه که اصلا مدیر عامل از کجا پیدا کنیم برای شرکت‌هایی که داریم و اینا. برای اینکه یه نوعی از سرمایه‌گذاریایی که ما داریم می‌کنیم سرمایه‌گذاری پرایوت اکوتیه. پرایوت اکوتی یعنی شرکت‌هایی که تک بیسد نیستن عموماً، یا FMCG هن یا مثلا توی مکملن یا تو این حوزه ها دارن کار میکنن و تو میری و یه گیری دارن. یه گیرشون اینه که یا پول ندارن یا مثلا اونراشون به یه سنی رسیدن، بچه هاشون ایران نیستن، داره یه تغییر جنریشنی میفته و باید یه تصمیمی راجع به شرکتشون بگیرن، ولی معمولا برند خوب دارن، جایگاه خوب تو بازار دارن، حتی سودآورن. و خب پرایوت اکوتی اینوستمنت این نوع موقعیت‌ها رو در واقع پیدا میکنه تو شرکت‌های خصوصی و توشون سرمایه گذاری میکنه. معمولا هم کسی که اونجا هستش مثلا یا فاندر قبلیشه یا هر چی میگه من دیگه میخوام برم کنار از این بیزنس، باید مدیر عامل پیدا کنی. برای مدیر عامل پیدا کردن کار چالنجی هستش. ولی آره من خب قبلا که تو زیراکس مدیر عامل بودم، بعدش هم تو فیروزم مدیر عامل شرکت توسعه صنعتی بودم. مدیر عاملی خیلی کار من خیلی دوستش دارم به دلیل اینکه هیچ تخصصی تو نباید داشته باشی و واقعا منم ندارم. یعنی نه مارکتینگ بلدم نه سیلز بلدم. حالا تو سیلز و مارکتینگ بودم ولی اینکه من بگم متخصص اینام اصلا نیستم. نه تک بلدم نه پروداکت بلدم. جنرالیستم. آره و ببین جنرالیستم یه کاریه که یا باید دوست داشته باشی یا خیلی اذیتت میکنه. میدونی بعضی وقتا من میبینم دیگه کسایی که آقا مثلا طرف متخصص سیلزه، بعد تو اینو میکنیش مدیر فروش. میدونی مثلا تاپ سیلزمن تو برمی‌داری میکنیش مدیر فروش. تو برداری. آره داغونش میکنی دیگه. بعد مثلا طرف با سیلز حال میکرده نه با مدیریت فروش. بعد خیلی آدما تکلیفشون هم با خودشون روشن نیست. یعنی فکر میکنن آقا پیشرفت یعنی اینکه من فقط برم مدیر بشم، بعد برم بالا، بعد بشم مدیر عامل، بعد بشم عضو. لزوما که خب پیشرفت این نیست دیگه. و
مدیر عامل هم یه کاری که باید باش حال کنی، برای اینکه دستت بسته است، نمیتونی یه سری کارا رو آقا میدونی اگه اینجوری بکنی بهتره، ولی خب دست یکی دیگه است، باید بهش اختیار بدی، باید بهش اجازه بدی خودش بره این راهو پیدا کنه که باین داشته باشه بتونه پیادهش بکنه. ولی اون چیزی که آدم دوست داره اینه که بتونی یه تیم درست بکنی، اون تیمی که آقا بهترین کسی که مارکتینگ بلده، بهترین کسی که حالا تو کیس ما 5 تا فانکشن داریم تو لیان، یکی اچ آر که تو باید بری بهترین اچ آر رو برداری بیاری، باید یه تیم عملیات داریم که میره تو شرکت ها و کمک میکنه بهترین عملیات رو باید بیاری، تیم فایننس داریم، باید سی اف او بیاری، تیم اینوستمنت داریم و حالا تیم تک هم داریم چون اینوستمنت های تک هم میکنیم. اینکه تو بتونی این تیم رو درست بکنی و تیم تو موتیویتد نگهداری تو شرایط فعلی ایران که اصلا هم کار آسونی نیست و بالاخره پول گرونه، نمیدونم اینفلیشن، تورم بالای 50% که واقعا داغون میکنه هم شرکت ها رو هم آدما رو هم مخ تو. میدونی تو وقتی توی جایی هستی که هر روز داره قیمتا میره بالا، نمیدونم فلان میشه، یعنی تورم واقعا یه چیزیه که دیدی دیگه، مثلا بعد از کووید وقتی تو آمریکا تورم 8% شد، اصلا یا تو آمریکا و اروپا همه جای دنیا تورم رفت بالا دیگه، اصلا حالت امرجنسی بین المللی اتفاق افتاد. یعنی آقا اصلا بزرگترین فاجعه داره اتفاق میفته، برای اینکه تورم های بالا اصلا همه چی رو از بین میبره. یعنی من یه مقاله خوندم که اگه میخوای یه کشور رو از بین ببری تورمش رو ببر بالا. خب اصلا شاید مخرب ترین سلاح واقعا سلاح هسته‌ای و این چیزا نیست، اینجور چیزاست که واقعا خیلی داغون میکنه. و ما خب تو حساب اینو بکن که ما سالهای سال 40% 50% 30% تورم داریم و خب تو این شرایط مدیریت کردن تو ایران خیلی سخته. میدونی یعنی تو هزاری هم بذاری رو حقوق مردم، بالاخره طرف نمیتونه خونه بخره، نمیتونه ماشین بخره. میدونی یعنی واقعا باید درک کرد این شرایطو و تو این شرایط اینکه تو بتونی آقا تیمتو جمع کنی، موتیویتد نگهداری، یه آینده بهشون نشون بدی، خط مشی رو بهشون نشون بدی، معمولا کاری است که حالا من خودم انجام میدم و بیشتر نقاط قوتم تو اینه. یا اینکه مثلا چه میدونم ارزیابی، این که آقا مسیر راهو چجوری بچینیم که هر کی بتونه کارشو درست انجام بده، یا استارتاپ هایی که توشون سرمایه گذاری میکنیم چجوری وصلشون کنیم به هم. الان یکی از چالش‌های بزرگی که داریم، ما هم سرمایه‌گذاری کردیم توی نوبت‌دهی آنلاین، هم سرمایه‌گذاری کردیم تو ویزیت آنلاین، هم سرمایه‌گذاری کردیم تو آزمایش در محل هومکا، هم یه اپ دیولپ کردیم برای مدیریت بیماری‌های کرونیک. الان اصلا میک سنس نمیکنه اینا 4 تا شرکت جدا باشن با 4 تا مدیر عامل با 4 تا طرز تفکر. الان داریم اینا رو با هم دیگه مرجشون میکنیم و مرج کردن یکی از کارهای خیلی سخته. یعنی تو دنیا هم فیل میکنه و امروز یه چیزی که خیلی داریم باش حال میکنیم و یه چالش خیلی بزرگ پیش رومونه اینه که این مرجر اتفاق بیفته، یه شرکت و یه یوزر اکسپریانس دست مردم باشه برای سلامت الکترونیکشون. یا پارسال چالش اصلیمون این بود که می‌خواستیم برای شرکت‌های تو حوزه مکمل که سرمایه گذاری کرده بودیم، ما توی 4 تا شرکت سرمایه گذاری کرده بودیم. یکی تو حوزه مکمل‌های زیبایی، پوست، مو، ناخن، نمیدونم اینا که مکمل‌های خیلی بروز رو دیولپ می‌کرد، خودش توسعه میداد. یکی خط جنرال مکمل، ویتامین سی، ویتامین دی، نمیدونم اینا. یکی خط در واقع یه شرکتی که دیولپمنت اینا رو انجام میداد و یه شرکتی که حالا دانش بنیان بود، استارتاپ دارویی بود که مثلا اسمارت اومگا و سافت جل و اینا از بچهای خیلی باهوش دانشگاه تاپ ایران بودن که یه شرکت استارتاپ اینجوری انداختن. این 4 تا رو ما با هم دیگه یکی کردیم، یه ساختار براش درست کردیم و می‌خواستیم بریم فاند ریز کنیم که فاندی که براش ریز کنیم کارخونه بسازیم برای اینا. و این چالش اصلیمون بود و خوشبختانه موفق هم شدیم. یعنی تونستیم 3 تا سرمایه‌گذاری درجه 1 جذب بکنیم تو این شرایط فعلی ایران و میگم نزدیک 600 میلیارد تومان تونستیم براش ریز کنیم که بتونیم باشه کارخونه مکمل بسازیم و کار سختیه. این تولید داخل انجام داره میشه. آره تولید الان داخل انجام میشد. این شرکت هایی که ما توش سرمایه گذاری کرده بودیم روی مارکتینگ دارو و برندینگش کار میکردن، ولی تولید رو میدادن به کارخونه های دیگه که حالا این مفهوم آوتسورس کردن تولید تو دنیا خیلی جا افتاده. اصلا شرکت‌های کارخونه‌ای هستن که درست میشن، اصلا بیزنس مدلشون بر مبنای اینه که بهشون آوتسورس بشه، وایت لیبل. تو ایران هم چیزی نیست. تو ایران به محض اینکه کارخونه‌ها
شروع میکنی بهشون آوتسورس دادن، یه ذره جون میگیرن راه میافتن، به فکر اینن که بپیچوننت دیگه، برند خودشون بزنن یا تو رو بپیچونن، یعنی دیگه تو اولویتشون نیستی. برای همین ما هم این شرکت داشت بزرگ میشد، بزرگم شدن، الان باید کارخونه خودشون میساختیم و بعدش هم حالا تو ایران هم باز یه گیر دیگه هم داریم دیگه، چون ما شرکت سرمایه‌گذاری هستیم، باید آی پی او کنیم، بعد اگزییت کنیم. ما از همه سرمایه‌گذاریامون باید اگزییت کنیم چون مدل بیزنسمون اینه. تو آی پی او هم که میخوای بکنی، الان دیگه داستانای آی پی او ایرانو میدونی دیگه، یعنی دارایی نامشهود هنوزم که هنوز جا نیافتاده. برای همین تو باید یه asset داشته باشی که حالا دیگه این با یه تیر دونشون زدن بود دیگه، هم کارخونهشو میساختیم که به خود اینا سرویس بده، همین که خب یه asset میشد که برای آی پی او کردن 2-3 سال دیگه‌مون جواب بده. خیلی تجربه موفقی بود، خیلی جالب بود، کار سختی بود. حالا اگزییت داشتین تو لیان؟ آره این خودش یه اگزییت بود، یعنی ما یه درصدی از سهاممون رو فروختیم به 3 تا اینوستور که هر کدومشون هم تاپ و هر کدومشون هم یه ادد ولیو خیلی باحالی دارن تو این کاری که ما داریم میکنیم. یکی مثلا تخصص توی شرکت سرمایه‌گذاری که تخصص داره توی مثلا اگه بعداً بخوایم آی پی او کنیم بهترین شرکتی که میتونه این کارو بکنه. یکیشون البته ما در واقع اینا رو پیچ کردیم، ما فاند ریز کردیم برای شرکتمون. یا مثلا یکی از سرمایه‌گذارمون تخصص داره تو ای کامرس که بعداً فروش مکمل اینا رو میشه روی ای کامرس کرد. یه سری یعنی حالت لیان صندوق داره، فامیلی یا مثلا فامیلیه. تا الان فامیلی بود. بله. پول اولش از کجا میاد که یهو تبدیل میشین به اینوستمنت؟ از سهامداراش. سهامدارش پولش از کجا بردن؟ سهامدارا ما توی لیان، سهامدارای لیان سهامدارای گروه کوبلن، داروسازی دکتر عبیدی، گروه کوبل، پخش آدورا و اینها. یعنی اونجا یه فورچونی اتفاق افتاده که حالا اینجا دوباره داره دیستریبیوت میشه. گروه کوبل موفق ترین گروه داروی ایران الان و هم داروسازی دکتر عبیدی بزرگترین شرکت داروسازیه. ما ارتباط کاری با این گروه نداریم، فقط سهامدار مشترک داریم و سهامدارای گروه کوبل در واقع لیان کپیتال رو تأسیس کردن با هدف اینکه دایورسیفای بکنن از صنعت دارو. یعنی ما تمام اینوستمنتامون غیر داروییه، یعنی اینوستمنتامون همش توی صنایع غیر داروییه و عملاً یه دایورسیفیکیشنی بود. همیشه هم سهامدارا این حرفو میزنن که آقا ما لیان رو درست کردیم، ببینیم جواب میده یا نمیده، ببینیم جواب میده یا نمیده. یعنی که آقا اگه قرار اشتباه بکنیم با پول خودمون اشتباه بکنیم، وقتی از یه کانسپتی مطمئن شدیم اون موقع میریم پول جذب میکنیم. الان به اون مرحله رسیدیم. یعنی من راستش خودم توی 4-5 سال گذشته دستاورد خودم و اینو میبینم که هم به هر حال تونستیم اون اطمینان رو بدیم هم به سهامدار خودمون هم به سهامدار غیر که آقا میتونیم شرکت هایی بسازیم که سلامتن، جذابن و آماده برای سرمایه گذاری. که برای اولین بار تصمیم گرفتیم این کار رو پارسال انجام بدیم، جذب سرمایه کردیم و عملا خود ما یه 20% اگزییت کردیم و دیگه آی پی اوش هم که بکنیم دیگه باز میشه برای هر سهامداری که بخواد اگزییت بکنه. پس لیان به اصطلاح پسیو اینوستور یا سایلنت اینوستور هم نیست، یعنی کمپانی هایی رو فلیپ میکنین در حقیقت دیگه تا یه حدودی. یعنی میرین کمپانی هایی که یه گیروداری دارن، حالا مدیریتشون میشه فیکس کرد، مدل بیزنسیشون میشه فیکس کرد، ولی پتانسیل دارن و 2 تا کار میکنیم. آره یه مدلمون اینه، یه مدلمون هم ونچر. یعنی ما دقیقاً 2 تا تیکه کاملا متفاوت داریم. یه تیکه ونچرمونه که اون ونچر یا سرمایه‌گذاری خطرپذیر تو استارتاپ‌ها سرمایه‌گذاری می‌کنیم. فقط هم امروز متمرکزیم روی استارتاپ‌های سلامت. خب برای اینکه یه اکوسیستمی داریم می‌سازیم از هلث تک که اون اکوسیستم AI هم که داره میاد خیلی باحال میشه. یعنی در واقع امروز نقشی که AI تو سلامت داره بازی میکنه اصلا بی‌نظیره. یعنی میدونی از تشخیص، از نمیدونم اتومات کردن خود پروسه درمان، اتومات کردن پروسه ادمنستریشن، در همه این کارا رو AI داره به نحو احسن انجام میده. و میدونی تو تشخیص امروز اسکنایی که میاد بیرون دیگه واقعا AI تقریبا بدون خطا میتونه تشخیص بده. برای همین ما تو اون حوزه در صدد دیسراپت کردن حوزه سلامتیم. یعنی در صدد این هستیم که اون گیر و گورایی که حوزه سلامت داره، مثل گرون بودن درمان، مثل در دسترس نبودن پزشک، نمیدونم مثل سخت بودن نوبت گرفتن، مثل اینکه آقا تو میخوای ترافیک وحشتناکی که میخوای بری صبح ناشتا آزمایش بدی، یا آدم پیری هستی که میخوای بری آزمایش بدی جا پارک پیدا نمی‌کنی، نمیدونم همه این گرفتاری، اینا رو ما داریم در واقع سعی می‌کنیم دیسراپتش بکنیم و یه چرخه‌ای بسازیم تو سلامت الکترونیک که AI هم روش سوار شده باشه و بتونه درمان بهتر بده. امروز
تو درمان راجع به لانجویتی داریم صحبت میکنیم، راجع به طول عمر با کیفیت. در واقع لانجویتی ترجمهش طول عمر با کیفیت. روی این حوزه ها داریم کار میکنیم که حوزه بسیار جذابیه. از اون طرف هم توی غیر استارتاپیمون توی در واقع صنایع رو به رشد خیلی باحال، یعنی مثلا همین مکمل ها امروز یکی از پررشدترین حوزه های فعالیتن تو ایران که داریم روشون سرمایه گذاری میکنیم و حالا این جذب سرمایه هم براش انجام دادیم و حالا بعد مکمل‌های ورزشی میتونه بهش اضافه بشه، بعد مکمل‌های یا مثلا چیزای دیگه مثل مهر گیاه و اینا رو من تو کانادا هم مصرف می‌کنم، یعنی صادر هم دارین. آره ما مهر گیاه یکی از اون در واقع سرمایه‌گذاریامون بود که در واقع مؤسس و فاوندرش آقای کشوری بودن که ما اپروچش کردیم که می‌خوایم سرمایه‌گذاری بکنیم و اینا. و اتفاقا یکی از چالش‌های امسالمون یکی دیگه از کارهایی که باید درستش بکنیم مهر گیاهه، یعنی ما مهر گیاه رو سرمایه‌گذاری کردیم توش و برند خوبیه، به قول تو خیلی تو کانادا هم استفاده میشه، خیلی جاها استفاده میشه، برند خوبی بود. آقای کشوری هم در واقع بچه‌هاش در واقع حال از ایران رفتن و خود ایشون هم میگه آقا من اصلا حال نمی‌کنم با مدیر عامل. صحبتی نکردیم که با مدیر عاملی حال می‌کنی یا نمی‌کنی، صحبت این بود که من حال نمی‌کنم با مدیر عاملی. بعد مجبورم. آره سیلز و مارکتینگ مثلا کامل آوتسورس شده بود و اینا، که اونجا رو ما اینوست کردیم که مثلا شبکه سیلز و مارکتینگش رو درست بکنیم و بتونیم برندش رو ارتقا بدیم و اینا، که اونجا هنوز یه ذره کار داریم، ولی اونجا هم با این هدفه که بزرگش کنیم، درستش بکنیم و بعد بتونیم اگزییت بکنیم دیگه. اونجا هم حتما جذب سرمایه خواهیم کرد، اونجا هم اینوستور خواهیم گرفت که بتونیم در واقع اونم ازش اگزییت بکنیم. کلا پرایوت اکویتی اینوستمنت اینجوریه مدلش. توی ایران الان به اندازه یعنی شما در واقع دارین دیسکاور میکنین، کمپانی‌ها رو پیدا میکنین، پیچ هم میپذیرید؟ بله آره پیچ هم میپذیریم و اتفاقا پیچ های باحالی هم بعضی وقتا میگیریم و هم پیچ میپذیریم، هم یه چند تا در واقع خلأهایی وجود داره تو اکوسیستم سلامت ایران که داریم رو اونام کار میکنیم دیگه. مثلا حوزه سلامت الکترونیک دیگه به هر حال ما 4-5 سال توشیم دیگه. فقط تو بخوای همه چی رو آنلاین بکنی جواب نمیده. بالاخره سلامت یه جایی که تو باید بری حضوری هم ویزیت بشی، بری مثلا فرض کن مثلا یه اریایی که خیلی جالبه داریم روش کار میکنیم، حوزه چاقیه تو ایران، اوبسیتیه. الان که میدونی این داروهای لاغری و اینا اومده مثل اوزمپیک، مونجارو اینا، و گروه ما هم که گروه دارویی عبیدی اونم داره در واقع ورژن اوزمپیک خودش رو تو همین چند ماه آینده لانچ میکنه و همه یعنی اونا دنبال این نیستن که فقط دارو بفروشن و ما هم تو لیان با اونها داریم در واقع سعی میکنیم که یه اکوسیستمی درست بکنیم که با اینکه هیچ ارتباط سهامداری بین ما و اونا نیست، ما بتونیم مثلا کلا کمک بکنیم به درمان چاقی تو ایران. خب یعنی بتونیم با یه سری کلینیکا قرارداد ببندیم، بتونیم از ظرفیت‌های سلامت دیجیتال استفاده بکنیم، مثل اینکه مثلا تو کوچ بگیری آنلاین، نمیدونم دایتیشن بگیری، متخصص تغذیه بگیری، کوچ بگیری. چون بالاخره تو ایران الان یه چیزی شاید باورت نشه 20 میلیون نفر پری دیابتیزن، یعنی مستعد قند خونشون بالاست، دیابتی نیستن، ولی 20 میلیون نفر، یعنی عدد واقعا قابل توجهیه و اینا با اصلاح لایف استایل و اینا همش میتونه برگرده. میدونی یعنی تو اگه دیابت نگرفته باشی میتونی با اصلاح لایف استایلت، با ورزش، با تغذیه، با کاهش وزن میتونی رو برگردونی. ما داریم سعی میکنیم که تو چرخه سلامت الکترونیکمون سولوشنای اینجوری بتونیم ارائه بدیم که بتونیم آدما بیان برن تو این چرخه، اولا آسون بشه درمان و ثانیاً دسترسی داشته باشیم، بتونیم دارو دلیور کنیم، مکمل دلیور کنیم، تحویل بدیم و اگه ویزیت دکتر میخواد، چون میدونیم مثلا بیماری‌هایی مثل چاقی یا دیابت تو لازم نیست حتما بری دکتر تو ببینی، یه بار میری بقیه‌اش دیگه آزمایشاته که باید دکتر ببینی، خودت تو ببینید چی بگه. در نتیجه این ویزیت آنلاین میتونه اونجا کمک بکنه، نوبت دهی آنلاینش اونجا میتونه کمک بکنه. این چرخه رو داریم میسازیم. کار بسیار سختی هم هست ولی خیلی مصممیم، خیلی زومیم روش و به نظرم تو حوزه سلامت یک تحول اساسی و دیسراپشن ایجاد خواهیم کرد. مثلا به نظر من در آینده این نچندان دور، شاید همین الانم ایده رو دارم میدم، داره روش کار میشه. مثل سوپر اپایی که الان ما داریم، باید یه سوپر اپ داشته باشیم، کوچ تمام، یعنی دموکراتایز کردن تمام آدمایی که تو نیاز داری تو دنیا در کنارت باشن، که حالا الان به توسط ای آی ازش هم میاد پایین‌تر. یعنی به قول خودتون من باید واقعا، ما الان خیلی تو دنیا واقعا من برام خیلی تعجب آوره که چقدر توی سال 2025
ما کورکورانه زندگی میکنیم. آره، یعنی آره. از درس خوندن و انتخاب رشته و چجوری زندگی کردن و کجا مهاجرت کردن و کجا زندگی کردن و چجوری کار کردن گرفته تا غذا چی بخورم و چجوری ورزش کنم و چیکار کنم، واقعا با این همه بمبار اطلاعاتی که داری میشی ولی باز هنوز بیسیک ترین سوالا رو جواب ما ندادیم. حرفی که داری میزنی خیلی باحاله. ببین الان من خیلی خوشحالم، کی بود میگفتش که الان خیلی خوشحالم این موقع تو دنیام. ببین الان انقدر روند تغییر تکنولوژی زیاده. ببین الان ویربل، این چیزایی که میپوشی و مانیتورت میکنه، مثلا این اورا رینگ که من دارم استفاده میکنم، یا مثل همین اپل واچ، مثل ووپ. آره CGM، نمیدونم میدونی CGM چیه یا نه. یه پچیه که میچسبونی اینجا، در واقع نصب میشه پشت بازوت و کانتینیوسلی دائما قند خونتو بهت نشون میده. یا این مثلا وضعیت خوابتو بهت نشون میده، قشنگ تحلیل میکنه خوابتو رو. خب یا مثلا فرض کن فشار خونتو بهت نشون میده، یا مثلا استرستو بهت نشون میده. این دیتایی که جمع آوری میشه به تو یک دیدی میده به خودت. حالا بعضیا میگن آقا تو مریضی، از هر چیزی که میتونی داری دیتا میگیری برای خودت سیو میکنی، و واقعا ولی خب خیلی علاقه دارم. یعنی و بعد میدونی اینا خیلی اینسایت میده. مثلا یه چیز خیلی جالبی که این CGM بهت میده اینه که آقا تو لزوما بشینی غذای شیرین چرب نمیدونم چیزی بخوری، قند خونت بالا نمیره اگر خوابت درست باشه و اگر استرست هم تحت کنترل باشه. حالا برعکس، اگه خوابت درست نباشه، استرست هم تحت کنترل نباشه، تو یه غذای عادی هم بخوری همچین قند خونت میره بالا که اصلا خود تعجب میکنی. و این وریبلان که این اینسایت ها رو بهت میدن. حتی برای دکترها جالبه. ما یه اکیپ دکتر رو، حالا حرفش هم طولانی میشه، یه اکیپ دکتر رو در واقع آورده بودیم دبی که با یه سری مفاهیم جدید مثلا همین CGM و نمیدونم اینا آشناشون بکنیم و اینا. اصلا خودشون دکتر قدرت بودن ولی اشتیاق داشتن که این CGM ها رو نصب کنن و اصلا تو باور نمیشه این بچه‌ها اکسایتد بودن که آقا ما صبح تا شب داریم به مریضامون میگیم که چی بخور چی نخور، چیکار کن چیکار نکن، ولی خود ما هیچ وقت خودمون رو کنترل نمی‌کردیم. ولی وقتی این کانتینیوس گلوکوز مانیتورینگ ها و اینجور چیزا رو میذاری، اینسایت هایی میگیری که خیلی به درمان میتونه کمک بکنه. و بعد AI که بیاد روش، مثلا تو غذایی که داری میخوری کافیه الان اپایی اومده که یه عکس فقط از غذات میگیری میدی به AI و کامل کالریشو به تو میگه. اولا بهت میگه چیه. پسر زک ساخته و یه اوپن AI رپر، یعنی یه چت جی پی تی رپر فقط. آره. پسر زک حالا قرار بود من تو پادکستم بیارمش، کله AI ساخته. ولی واقعا یه اپ خیلی ساده است. یعنی یه رپر چت جی پی تی. و یعنی الان تکنولوژی واقعا این امکانو بهت میده دیگه. بعد این اگه لینک بشه به قول تو، چون صحبت بحثمون از اینجا شروع شد که یه سوپر اپ سلامت داشته باشیم دیگه. سوپر اپ سلامتی که بتونه از لایف استایلت، از دیابتت، فشار خونت، همه چی رو کاملا مانیتور کنه. شما فرض بکنین که الان چون دیدین که چت جی پی تی با موبایل هم میتونی بگیری، تصویر میبینه و باش میتونی حرف بزنی. آره. حالا فرض کنی الان متا هم داره روی این عینکاش کار میکنه، دوربین داره، یا حتی این ریبنا اومدن. یه اپلیکیشن برای آدمایی که بینایی ندارن دیگه. آره. این اپلیکیشن خیلی قدیم بود. بی مای آی. آره همین چیزی بود که تو برای با موقع با موبایل و دوربین، ولی الان که اصلا کلا با این کامرای وقتی کلا داره میبینه چی میخوری. یا حتی من تو پتنتای اپل هم دیدم که چون اپل خیلی پتنت داره که اصلا حالا کارش هم کاری نکرده. یعنی مثلا الان شایع است که ایرپادهای آینده خیلی راحت‌تر میتونه نبض و گرمای بدن خودت از تو گوش بگیره تا از روی دسته. آره دیگه، چون مثلا درجه حرارت هم از تو گوش مثلا اینو آرگومنت مثلا تو پتنتاش بود. یا من حتی مثلا روی پتنت‌های اپل واچ دیدم که موومنت دست به دهان رو داره ترک میکنه برای اینکه چقدر مقدار غذا داری مثلا وارد میکنی. اینا هست، اینا پابلیک، این پتنت‌ها رو میتونید برید ببینید. یعنی هنوز باش یوتیلیتی پروداکت خاصی نیومده بیرون. ولی میگم با این همه دیتا اکشنبل اینسایت هنوز مثلا نیومد. یعنی من برای خودم مثلا الان اپل واچ اکتیو پرفورمنس منو داره مانیتور میکنه. اگه ورزشم دارم، جیمم، پدلم، ووب پسیوه، موقعی که خوابم یا موقعی که ورزش نمیکنم یا دارم نپ میکنم یا کاری دارم مثلا استراحت میکنم. ولی اکشنبل اینسایت حالا یه سری چیزای جالب به منم میده. یعنی مثلا به من داره ساعت خوابم به من میگه، داره میگه اگه میری ورزش میکنی میتونی امروز سنگین ورزش کنی یا باید امروز سبک ورزش کنی یا اصلا امروز ورزش نکنی. امروز رستینگ دیته. از اینا رو به من میگه. ولی هنوز به نظر من، ولی سهیل این اتفاق خیلی سریع میفته. ببین من فنلاند چیز بودم، اسلاش، نمیدونم رفتی تا اسلاش یا نه. تو نوامبر تو فنلاند 2 روز و خب استارتاپ ها میان و پیچ میکنن از این داستانا. تو اینجا مدیر عامل اورا بود. اورا همین شرکتی که این رینگا رو میسازه که
کامل مانیتور میکنه خواب تو، نمیدونم استرس تو، همه چی و اینا. خیلی باحاله. اون همون اتفاقی شده بود تو همون دوره که تو همون 2 روزی که ما فنلاند بودیم. روز قبلش یه خبری اومد بیرون که اورا رو والویشن 5 میلیارد دلار 75 میلیون دلار ریز کرده. خب بعد والویشن 5 میلیارد دلار، اصلا 5 بیلیون دلار عدد نجومی بود. اتفاقا سی اوش هم اونجا بود و توی یه پنلی بود، یه کسی دستشو برد بالا که آقا چند تا تو از این انگشترا، از این رینگای سمارت رینگا فروختی؟ گفت فکر کنم نزدیک 3 میلیون. عدد خیلی، گفت 3 میلیون فروختی، بعد شرکت 5 میلیارد ولیو شده. دیتا دقیقاً. گفت ببین من 10 سال دیتای خواب مردمو دارم، 10 سال دیتای خواب مردمو دارم. حالا کی اومده بود توش اینوست کرده بود؟ شرکت دکسکام، اون 75 میلیون دلار رو داده بود. که دکسکام چیکار میکنه؟ دکسکام یه شرکتی که تو دیابت داره کار میکنه، اون سی جی ام آی که کانتینیوس بلاد کانتینیوس گلوکوز مانیتورینگو داره، اومده بود اینوست کرده بود. یعنی عملاً الان ارتباط بین خواب و بیماری کاملا مشخصه. یعنی اصلا یکی از کارهای لانجویتی اینه که آقا تو درست بخواب. خب به عنوان چیز همیشه بگم، این علی هاشمی که گلوکر رو راه انداخته، یه کارآفرین خیلی باحاله، من توصیه میکنم باشه یه پادکست بری تو دبی. یه انترپرنور خیلی موفقه، گلوکر رو تو یه کلینیک دیابت راه انداخته. اون اصلا میگه آقا اصلا ما باید کارمون این باشه که درست بخوابیم. یعنی یکی از کارهایی که برای خودمون تعریف میکنیم اینه که آقا بین 7 تا 8 ساعت بخوابیم و کیفیت خوابمون بالا ببریم. برای اینکه این کاملا لینک به دیابت. و اینکه تو میگی که این دیتا ها الان داره جذب میشه، هنوز اکشنبل اینسایت آنچنانی در نیامده، مطمئن باش اولا در اومده و ثانیاً به سرعت خیلی زیادی فراگیر خواهد شد. یعنی قشنگ لینک با کمک این وریبل ها که داره واقعا چیز میکنه، واقعا انقلاب داره ایجاد میکنه تو سلامت، خیلی مشخص اکشن در میاد که آقا تو اصلا چجوری باید، اگه داری دیابت میگیری چجوری برش گردونی، اگه داری فشار خون میگیری چجوری برش گردونی، با چه قشنگ همه اینا دیگه با ای آی میتونه بهت پروگرام بده، بعد دیتاهای اینا وصل بشه به ای آی، دیتای خواب تو، دیتای استرس تو، دیتای نمیدونم فشار خون تو. اپل، ببین اپل خیلی چی میگن چرا خاموش داره تو تو هلث اساسی داره کار میکنه. همین که خودت اینوستمنتش رو اپل واچ و در آینده، چون اپل هم نمیره سمت یه کار خیلی بلند مدت این کار رو انجام میده. خیلی باحال برات تعریف کنم. این کتاب اوتلیو مال پیتر آتیا رو بخون که راجع به لانجویتی و طول عمر و اینا و اصلا داره میگه که سلامت داره از درمان وارد یه فاز جدیدی میشه که بهش میگه مدیسن 3.0 و میگه مدیسن 2.0 اینه که تو وای میسی مریض بشی، بری دکتر دارو بگیری دیگه، آقا من دیابت گرفتم حالا انسولین بزن، آقا من فشار خون دارم قرص بخور. دیابت 3.0 اینه که آقا از اواسط دهه 20 زندگی چه کارایی بکنی که نه دیابت بگیری، نه فشار خون بگیری، نه این بیماری‌ها رو بگیری و بعدم طول عمر خیلی موثر داشته باشی. یعنی تو 95 سالگیت هم زندگی کنی، نه اینکه تو تخت باشی. تو این کتاب یه شاخصی رو میگه، معرفی من میدونستم ولی اینجا خیلی تاکید کرد روش که چه شاخص مهمیه، به اسم VO2 max. نمیدونم میدونی چیه نه. VO2 max میزان جذب اکسیژن تو رو در فعالیت‌های ورزشی بهت نشون میده که خیلی جالبه. تو اون کتاب پیتر آتیا میگه که مهمترین شاخص طول عمر این VO2 max. یعنی اگر این عدد پایین باشه احتمالاً تو زیاد عمر نمی‌کنی، اگه این عدد بالا باشه احتمالاً عمر سالم طولانی می‌کنی. چقدر خوب بدنت بنزین میسوزونه. آره چقدر دقیقاً چقدر خوب بدنت چقدر افیشنت بنزین میسوزونه. VO2 max. حالا من این کتاب رو خوندم، میگم کرم دیتا من دارم و اینا، رفتم تو دبی سرچ کردم که من چجوری کجا برم VO2 max رو اندازه بگیرم. خلاصه من پسرم هم ایران بود، به اونم گفتم اپل واچتون میکنه، ولی یعنی همینو میخوام بهت بگم، گوش کن. من رفتم، ببین یه آزمایش بسیار مزخرف، ماسک میذاری، منم دادم اونو، دادی اونا دیگه. آره این ماسک رو میذاری، بعد رو تردمیل بعد بدوی، میبره شیبشو بالا، سرعتو میبره بالا، به بدبختی و اینا میافتی، در حال مرگ میارت پایین از رو تردمیل. بعد میگه مثلا VO2 max 37. و علاوه بر این که کار سخت مزخرفیه، گرون هم هست. خب مثلا من فکر کنم از 300 درهم ما دادیم برای این تسته. بعد اومدیم و اینا، من خب دقت نمی‌کردم که اپل واچم میده، عدد اونو گرفتم رو اپل واچم، من رفتم تست کردم، ببین 10 میلیمتر با هم دیگه فرق داشت. یعنی 10% با هم دیگه فرق. دقیقاً این داره به تو میده، نه اون تستای وحشتناک ازت میگیره، نه اینا. و برای همین واقعا یه انقلابی داره تو این وریبل ها میشه که خب خیلی جالبه و فکر میکنم که
خیلی تو حوزه سلامت اتفاق جالبی قرار بیفته. حالا من چیزی که چون مثلا اینا یه مقداری اکوسیستماشون هم مختلفه، یعنی دیتای ووپ با دیتای اپل واچ یا اینا با هم شیر نمیشن. حالا خیلیشون تو اپل هلت آپدیت میشه. آره. من کاری که فعلا در حال میکنم یکم منواله، یعنی من یه مقداری چت جی پی تی یکم برای من داره ترسناک میشه چون دیگه خیلی راجع به من میدونه. آره. متا هم داره میره به این سمت، همشون الان میدونن که مموری خیلی مهمه برای اینکه آره. یه موتیه که میتونن دور پروداکشن ایجاد کنن در آینده. حتی اگه یه مدل بهترم اومد تو به خاطر اینکه تمام آلردی دیتا تو اینا اینطوره، آره جای دیگه نمیری و برای من الان اتفاق افتاده. یعنی برای من جذاب هست این قضیه. اگه آب میخوایم مثلا رو میتونم برم بردارم بیارم. آره خب یعنی تو داری دیگه به یه دونه از اینا هوک میشی. شدم الان مثلا من تمام این دیتای مثلا اینم و اینا رو همه رو منوال وصل میکنم به، یعنی آپلود میکنم به چت جی پی تی. و ولی به نظر من هنوز که هنوزه تو یه کوچ، چون مثلا اینا یه ووب کوچ هم داریم که تو اپ خودش هست، ولی یه کوچی که به قول خودتون یه مقداری بیشتر خبر داشته باشه که آقا این من همین الان من از اینجا برم بیرون نمیدونم امروز باید چی غذا بخورم. و من یعنی الان به نظر من ساده ترین، اصلا میگم یعنی کلا ما انسان ها یه مقداری خیلی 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 یلخی داریم زندگی میکنیم با این همه دیتا. آقا من الان چی بخورم؟ این که تو الان چی بخوری یه مسئله است. این که خدایی نکرده بذار اصلا خودمو مثال بزنم، از اینجا پامو بذارم بیرون ماشین بهم بزنه، خب ماشین به من بزنه، از هوش برم، منو ببرم بیمارستان. این که تو برسی بیمارستان طرف بدونه که آقا تو کی هستی، دیابت داری نداری، چه داروهایی میخوری، چه مسائلی برات پیش اومده، خودت هم به هوش نیستی، اگه به هوشم باشی ماشین بهت زده حالوسه نداری، اینا رو بهش توضیح بدی. این که آقا یه ای آی اسیستنت کنار من باشه که همون آن اینو بزن بگو آقا این هیستوریش اینه ها، الانم این اتفاق افتاده، حواست باشه فلان دارو رو نزنی یا این کارو بکنی اون کارو بکنی، دیابت داره سرم قندی بهش نزنی یا خب. یعنی خیلی چیزامون الان رو حواس. اصلا مشکل ما توی یکی از مشکلاتی که باز ما داریم سعی می‌کنیم با تو چرخه سلامت الکترونیکمون حلش بکنیم پرونده الکترونیکه. یعنی تو باید یه پرونده الکترونیکی تو این دوره از زندگیت داشته باشی که تمام سوابقت از 10 سال پیش 20 سال پیش، هر آزمایشی دادی، هر نمیدونم اسکنی که دادی، هر سونوگرافی که کردی، سابقه پدر مادرت قند داشته نداشته، پدرت بیماری قلبی داشته نداشته، همه اینا اونجا باشه و ای آی هم روش سوار شه. یعنی کسی که نمیتونه بره 20 سال سابقه رو بگرده نگاه کنه، ای آی هم روش باشه، دو تا جمله یه سامری بده به هر دکتری که میخواد تو رو تریتت بکنه و این اتفاق میفته، این اتفاق داره میفته. و این پرونده الکترونیک سلامت که حالا اتفاقا یکی از حوزه‌های هم هستش که خیلی تو ایران رگولاتور ترس داره ازش که اگه اینا رو بگیری نمیدونم چه اتفاقی میفته، نمیدونم سلاح‌های بیولوژیک میتونی علیه مردم درست کنی اگه دیتای سلامت داشته باشی. خب آره میتونه چاقو هم ورداری بدی یکی میتونه بکشت دیگه، ولی اینکه این دیتا درست مدیریت بشه، انونیمیتی و محرمانگی دیتا سیو بشه. به هر حال مالک دیتا میدونی کیه دیگه؟ مالک دیتا خودتی. خب و تو اگه اجازه بدی میتونی اینو دسترسی بدی به دکترت، اجازه بدی میتونی دسترسی بدی به پلتفرمت، اجازه بدی میتونی دسترسی بدی به ای آی. و این مسائلش یکی از مسائلی است که ما داریم سعی می‌کنیم اینا رو باز حل کنیم، جا بندازیم، توجیه کنیم اینا که بتونیم تو اون پرونده این داستان پرونده الکترونیک هم بسازیم که یه مقداری باز به مردم کمک کنه دیگه. من احساس می‌کنم در آینده نه چندان دور اون کمپانیایی که یه مقداری تاپ آف د فانل دستشونه، مثل اپل که گوشیه دستته، هاردور دستته و او اس هم اون میکنه، یا حالا کمپانیایی مثل چت جی پی تی و اوپن ای آی که فاوندیشن مدل ها رو دارن، اینا اون لایه اینترفیس هن که احتمالاً ما اطلاعات رو ازشون میگیریم و یه مقداری اگه بخوایم ادعا کنیم که ما میشیم اون اینترفیس شاید ریسکی باشه، چون من خیلی دور نمیبینم که به زودی من هر کاری میخوام بکنم و با یه ای آی اسیستنت هم که حالا شاید ای جی آی باشه یا شاید هم ای جی آی نباشه، ولی با یه نفر اون کارو میکنم، یعنی از اون سوالام میپرسم، همونطوری چت جی پی تی میکنم. ولی موقعیت برای اون کمپانیایی که اتفاقا زیر تاپ آف د فانل نیستن، خودشون منبع جنریت کردن دیتان که این ایجنت بتونه وصل به این از این دیتا رو بگیره. من احساس میکنم اگه اونو ورداریم، یعنی اگه بخوایم بگیم آقا من یه روزی میخوام بشم اونی که همه باش دارن صحبت میکنن، این خیلی ریسکش بالاست. چون یه کمپانیایی مثل یه کمپانی که مثلا یه کوپایلتی یا یه
کسی که روی او اس سواره خیلی راحت‌تر میتونه این دیتا رو بگیره، ولی این به کی وصل بشه دیتا برای جنریت بکنه خیلی به نظرم ریسکش کمتره و منطقی تره. قبول دارم چون این اینترفیس رو فکر نکنم ماها بتونیم اون کنیم آخرش. نه اصلا نباید هم اون بکنیم. خب یعنی من اینو باهات موافقم، ولی اینکه کی اونش هم بکنه خودش هم باز خیلی بحثیه که به نظر من هم تکنولوژی در آینده مشخص خواهد کرد و هم به هر حال کسی که تو رگولیشن و رگولاتوره دوست داره اونش بکنه دیگه. یعنی مثلا تو اگه بری الان قوانین دیجیتال ایران رو در زمینه سلامت بخونی، داره میگه که آقا مالک در واقع کسی که میتونه دسترسی به این دیتا داشته باشه، مثلا فرض کن وزارت بهداشته، خب کسی که میتونه کسی که مالک دیتاست خود بیماره، کسی که میتونه تحلیل بکنه فقط روش مثلا میگن فقط وزارت بهداشت یا اون میتونه اجازه بده. که این اتفاق نخواهد افتاد، برای اینکه تو بالاخره تکنولوژی داری و با تکنولوژی تو نمیتونی همه چی خودت تعیین بکنی دیگه. یه سری چیزا به قول تو چت جی پی تی وقتی هیستوری همه بیماریات خودت داری بهش میدی یا همه چی رو داری آپلود میکنی و بعدم اونم مموریشو داره، مموری نگه می‌داره، بالاخره این اتفاق نمیفته. ولی به هر حال یه جایی است که خیلی مهمه، یعنی اینکه تو بتونی دیتای سلامت یک پارچه داشته باشی. حتی انگلیسش، آلمانش، نمیدونم خیلی جا اینجوری نیست الان، و این یکی از واقعا بزرگترین ایرادهای ساختاری نظام‌های سلامته که اون پرونده های سلامت الان تو این دور زمانه باید واقعا مرتب، منظم، یک پارچه در اختیار باشه. اگه بتونی تو این کار فسیلیتیت بکنی، کمک بکنی به ساختش که با ابزار دیجیتال امکان پذیر هست، به نظر من یه خدمت خیلی بزرگی کردی به سلامتی مردم جامعت و از کنارش هم باید پول در بیاری. یعنی نمیگم که آدم را رضای خدا یکی از ایرادایی که اتفاقا به ما دارن میگن آقا این دیتا ها که جمع شد حق نداری بهش دسترسی داشته باشی. یا خب آقا الان HISA تو ایران، هاسپیتال اینفورمیشن سیستم ها، عین همینن، یعنی کلی دیتای بیمارستانی دارن، چون از روز اول قانونش اشتباه بوده که آقا تو اجازه دسترسی به این دیتا ها نداری، همشون دارن ورشکست میشن الان، برای اینکه بیمارستانا که پول نمیدن، اصلا پول ندارن که بدن. بیمارستانا یکی از بی پول ترین سازمان‌های ایران، در چه اکثر این کسایی که هاسپیتال اینفورمیشن سیستم به اینا فروختن، سرویس از سافر رو فروختن، نمیتونن پول بگیرن از اینا، نمیتونن تعرفه‌شون رو بالا ببرن، نمیتونن پول بگیرن، همشون دارن ورشکست میشن. و چه دنیای اطلاعاتی اونجاست که هیچ کی هم ازش استفاده نمیکنه. خب در نتیجه تو باید اینو جا بندازی که آقا نباید بیای بگی دسترسی به اطلاعات نمیتونی داشته باشی، باید بگی آقا میتونی داشته باشی، پرایوسی رو باید رعایت کنی، نمیتونی بفهمی این دیتا مال کدوم بیماره اگه خودش اجازه به تو نده. خب این چیزایی است که باید آدم بره جا بندازه و بتونه حلش بکنه و بتونه نهایتاً یه فریم ورکی رو توافق بکنی که بتونی رو دیتا تحلیل بکنی، به مردم سرویس و خدمت بهتر بدی دیگه. چند درصد از اینا رو فکر، چون الان اتفاقی که با AI داره میفته، جو میبینی چی باحاله اینه که به نظر من مثلا کاری که منم توی دد پیکسل داشتم میکردم، حالا من اونقدی نمیتونم دی فوکس باشم تو اینداستری مختلف، حالا خوبیه تو اینه که الان یه مقداری هم فوکس کردی روی هلت. آره. دنبال دامین اکسپرت ها بودن، یعنی قبلا تو همش دنبال بچهای تکی و استارتاپی و برنامه‌نویس و این تیپی میگشتی، الان به واسطه AI که وایب کدینگ و اینا خیلی سریع میتونی پروتوتایپ درست بکنی و بدی بیرون. اتفاقا مثلا دنبال دندان پزشکی رفتن و ازش پرسیدن که توی اینداستری چه مشکلایی داری، بیا برای اینداستری این مشکل حل کنیم، خیلی جذابیت داره. بری با یه دکتر صحبت بکنی توی حوزه، یعنی بری انواع دومین اکسپرت ها رو پیدا بکنی. آره. و من احساس میکنم کمپانی ها هم الان یه همچین حالت دارن، یعنی الان کمپانی دیگه فقط تک خالی نیستن، یعنی حتما اگه کمپانی تو هلت مثلا یه دکتر هم کوفاندر، یه تک پرسن هم کوفاندر. باریکلا، یعنی آفرین. آره خیلی پوینت جالبی رو مطرح کردی. خیلی ما اپ مانو که دیولپ کردیم، فرشاد خودمرادی تو لیان در واقع مسئولیتش به عهده گرفت و این اپو دیولپ کرد. خیلی جالبه. روز اول بریفی که ما نوشته بودیم گفتیم ما می‌خوایم یه اپی درست بکنیم که بیمارای دیابت، فشار خون، اینا بیان از این اپ استفاده بکنن، با دکترشون در تماس باشن و مثلا اطلاعات قند خون رو آپلود بکنن، اطلاعات فشار خون رو آپلود کنن و یه ماکاپ دیزاینی ما برای این آماده کردیم. تایید حرف تو که بسیار حرف درستیه، یه توصیه‌ای به ما شد که گوش کردیم و اون این بود که آقا یه فوکس گروپ از پزشک‌های حوزه غدد جمع بکنید و یادمه ما 7-8 نفر از این پزشکای تاپ غدد رو توی خانه کارمان تو تهران جمع کردیم، اپو بهشون نشون دادیم و سهیل حرفایی یهو به ما زدن که زمین تا آسمون
پیش‌فرض‌های ما رو برد زیر سوال. یعنی اصلا کامل راه داشتیم غلط میرفتیم. خب و حالا خیلی نمیخوام واردش بشم که چه چیزایی رو به ما گفتن که اشتباه بود، ولی اگر ما اون رو رفته بودیم دیولپ کردیم مثلا کلا تو چیز بودیم، تو کوچه بنبست بودیم. این اپ هی عوض شد با نظر این دکترا، با نظر پزشکا. و وقتی یه چیزی وقتی این اپ اومد بیرون، ما می‌خواستیم مثلا 15 تا پزشک بگیریم، 1000 تا بیمار برای سافت لانچش. اصلا تو همون مرحله سافت لانچش بالای 50 تا پزشک با 10,000 تا بیمار اومد روش جذب شد و دارن حسابی اینگیج شدن با این قضیه. برای همین حرفت کاملا درسته و اتفاقا خروجی یکی دو روز ما جلسه داشتیم الان تو دبی راجع به همین سلامت الکترونیک و خیلی دیپ رفتیم تو استراتژی و اینکه می‌خوایم چیکار کنیم و چیکار نکنیم. یکی از خروجی‌هاش این بود که آقا بلافاصله 2 تا دکتر تاپ کشور رو باید بیاریم آن بورد، ادوایزری بوردمون برای کل چرخه سلامت الکترونیکمون و اینا باید پینا رو اینا به ما مشخص بکنن که چیه. و پینای هم خیلی پینای که اصلا ممکن به فکرت هم نرسه. ما داریم خیلی ایدئال راجع به سلامت صحبت میکنیم، ولی پین دکتره اینه که آقا ویزیت دکتر امروز $1 تو ایران، $2 $3. خب دلار چند؟ 80 تومن مثلا 240,000 تومن ویزیت پزشکه. خب وقتی دکتر داره $3 ویزیت میگیره، پس پین اون این نیست که شب بره خونه شامشو بخوره بعد بگه خب ببینم امروز متوسط قند بیمارای من چی ماده. آقا ولم کن، یعنی اینقدر اعصابم خورده درآمد ندارم. و تو میتونی بیای مثلا این پین پوینت رو ادرس کنی با اینکه آقا مثلا یه راههای درآمدی هم برای پزشک ایجاد بکنی که بیمارم حاضر پول بده و در ضمن همه هپی باشن، آوتکامش هم منجر بشه به کاهش شاخص‌های سلامت. گفتی یادم این یه فرضیه‌ای همیشه هست که آقا مثلا این دکترها که دارن پول پارو میکنن یا این رستورانه که داره پول پارو میکنه دیگه به مشتریاش نمیرسه، یا هر کسی که خوب میشه مثلا رستورانه که میگیره دیگه به سرویساش نمیرسه. همیشه یه آرگومنتی هست که انگار که وقتی میفتی رو دور پول در آوردن سرویست خراب میشه. ولی من فکر کنم آدما تفاوت فرق پروفیت و رونیو رو هنوز خیلی متوجه نشدم. میدونی یعنی تو ممکنه واقعا خیلی هم پول در بیاری، خیلی هم پول وارد چرخه فانلت بشه، ولی سود آنچنانی هنوز نداری. یه چیزی بهت بگم دردآوره. پارسال بود یا پارسال بود یا سال قبلش یه روز خیلی برفی بود تو ایران. برف اومده بود حسابی و اینا. اونجا که میدونید برف بیاد شهر به هم میریزه، ترافیک و فلان و اینا. یکی از فامیلای نزدیک من سکته قلبی کرده بود چندین سال پیش، 7-10 سال پیش، و این مرتب میره چکاپ پزشکش. اون روز چکاپ پزشک داشت. خب این چون جا پارک هم پیدا نمیشه و اینا با اسنپ رفته و پزشکش هم از این تاپ متخصصای قلب که به دقت گوش میده، نمیدونم اصلا یعنی درمانی کرده رو این که این اصلا با اینکه سکته قلبی کرده مثلا الان در واقع زندگی عادی داره، ورزش همه چی و اینا. یه حرفی به من زد، گفتش که جوبین از من 180,000 تومان ویزیت گرفت. خب بعد اومدم بیرون با اسنپ هم برگشتم، حساب کرده بود اسنپی که آوردتش و برش گردونده چون روز برفی بوده 2 تا 110,000 تومان 220,000 تومان ازش گرفته. دکتر 180 دکتر فوق تخصص قلب که جون آدمو نجات میده 180,000 تومان، اسنپش 220,000 تومان. و این فاجعه است. میدونی یعنی این 1001 اتفاق باعثش میشه. یعنی وقتی تو کنترل میکنی، تعرفه میذاری یا ساختاری سیستم سلامتت ایراد داره، بی انگیزگی دکتر، بی حوصلگی دکتر، این که نمیدونم ما تو روز سامانه دکترایی داریم که یه دقیقه وقت میدن. میدونی یعنی یک دقیقه یا مثلا رو اپمان تو یه دقیقه چیکار میتونه بکنه دکتر؟ ببین متوسط ویزیت دکتر تو ایران 3 تا 4 دقیقه است. اپ اگه دیجیتال بشه که ما تجربه اینم داریم 1 دقیقه و 35 ثانیه متوسط ویزیت دکتره. ما رو خیلی جالب بود سوال روی مان و مردم هم عادت دارن. فکر نکن مردم هم متاسفانه عادت کردن. من آمار مان که در می اومد من میدیدم ما خب تکست و ویزیت چیزو اون ویزیت آنلاین رو دسترسی نداریم، کنترل هم نمی‌کنیم. من میدیدم که مثلا فرشاد اومده من میگه آقا این دکتر شد 1 دقیقه و 10 ثانیه، حتما دعوا شده، قطع کردن گوشی رو هم دیگه. زنگ میزدیم که مثلا کاستمر ساتیسفکشن این دکتر اینا تلفنی و آنلاین. آره ببین ویزیت آنلاین هم یا تلفن یا ویدیو یا متنه. خب اکثرا ترجیحشون رو تلفنه.
ولی این تلفن متوسطش 1 دقیقه و 30 ثانیه بود. ما حتما فکر می‌کردیم آقا دعوا شده یا اصلا سیستم ما کار نمیکنه قطع میشه. زنگ که میزدی به بیمار آقا کالت انجام شد، بله انجام شد. شما با دکتر صحبت کردین؟ بله صحبت کردم. راضیین؟ آره عالی بود. بعد کوتاه نه من مسائلمو گفتم، نسخه‌ام هم آپلود کرده بودم، اطلاعاتم هم گفتم، دکترم ویزیت کرد، نسخه منو تشریح کرد، نه اوکی خیلی من دست شما در که عالی بود. یعنی مردم هم عادت کردن به اینکه 1 دقیقه و 30 ثانیه بیشتر دکترشون رو نبینن و خب این میدونی تو حالا این که من میگم تو میتونی، حرف تو که کاملا درست بود که گفتی آقا تو باید متخصص بیاری، متخصصی به تو گیر و گوراشو بگه، بر اساس اون اپو دیولپ بکنی. مثلا همش هم در زمینه درمان نیست، بعضیش در زمینه اینه که آقا میخوای اپ دیولپ کنی، اول از همه این دیسیپلین رو بذار که طرف نتونه با من تماسش برقرار بشه تا آزمایشش رو آپلود کرده باشه، تا مثلا جواب 4 تا سوالو داده باشه. وقتی این کارا رو کرد اون موقع با من وصلش کن که من تمام اونا رو داشتم هی سوال نکنم الکی دیگه، برای اینکه منم پین پوینتم اینه که باید درآمد داشته باشم، باید ویزیت بکنم دیگه. برای همین خیلی مهمه، حرفت کاملا هم درسته و ما این کارو تو دیولپمنت یکی از اپامون کردیم. توی کل چرخه سلامت الکترونیک هم پزشک درگیره، باید باشه. آره الان توی ایران مشکل تالنت احساس میکنی یا نه؟ من احساس میکنم واقعا همه بیرونن، یعنی دارم میبینم اینا. نه سهیل اینطوری نیست، میدونم نیستا، ولی آره. من این احساس رو دارم میکنم، یعنی حداقل دور و بریای من خیلی هاشون نیستن. ببین به نظر من مشکلی که الان تو ایران وجود داره تالنت کم نیست. خب ببین تو دور و بریای خودت رو میبینی میشناسی، الان هم دیگه کامیونیتی داره خارج از ایران میشه و طبیعیه که اینو حس بکنی، ولی ببین تو ایران تالنت کم نیست و ما مثلا تیم هایی که امروز سی لولای استارتاپ هامون هستن، مثلا دکتر ساینا، هومکا، اینا، وقتی با اون لول دومشون میشینی، کسی که پروداکت دستشه، کسی که تک دستشه، کسی که مارکتینگ دستشه، اصلا کیف میکنی. یعنی واقعا آدمایی هستن که تالنتدن، آدمایی هستن که باهوشن، بروزن. به نظر من گیرمون اینه که اگه کاری نکنیم برای اینا و بخوایم که در واقع کاری نکنیم، که من فقط کاری که باید بکنیم اینه که مملکتمون رو باز کنیم، یعنی مملکتمون باز بشه، با دنیا مراوده داشته باشه، نمیدونم سرمایه گذاری بیاد تو ایران، از این حالت فقر بیایم بیرون. حالا هم فقر مالی دارم اسمشو میذارم، هم فقر در واقع دانشی اسمشو میذارم، هم فقر سوشال اسمشو دارم میذارم. ببین این داستانی که بهت گفتم تورم آدما رو اخلاقاشون هم خراب میکنه، واقعا این گرفتاری از تورم رو بتونیم مهار کنیم، مملکت رو بتونیم باز کنیم. خیلی کار باید انجام بشه تا مملکتمون رشد بکنه. و میگم یه کلکلی هم با دن و مجید حسین نژاد و اینا اون هفته که ایران دبی بودیم داشتیم. اونا عقیدهشون برای اینه که تو همین شرایط میشه ساخت. من اصلا عقیده ندارم. من هم این عقیده ندارم. آره. بعضی حالا یه سری من به نظرم آدمایی که یه مقداری لاکی میشن و خوششانس میشن، یه مقداری باید حواسشون هم باشه که این اتفاق به همین راحتی نمیفته. آره. You got lucky، میدونی، و لاک و این کانسپت لاک رو دیگه فکر کنم همه ماهایی که تو این دنیا استارتاپ بودیم همه قبول داریم. ببین یه جا میشه یه جا نمیشه. آره ببین من هم دن هم مجید هر دوشون رو خیلی دوست دارم و واقعا هم براشون ریسپکت قائلم و واقعا کارهای درجه یکی هم کردن. ولی من عقیدم بر اینه که اگه تو ایران تصمیمایی که تو لول مردم هیچ وقت نمیتونه گرفته بشه، جاش هم اونجا نیست، جاش تو لول حاکمیت، تو لول تصمیم، کسی که تصمیم داره میگیره، اگه تصمیم درست گرفته نشه، اگه مملکتمون باز نشه، اگه مراوده تکنولوژی، مراوده رفع تحریم اینا اتفاق نیفته، کشور همینجوری روز به روز عقب میفته. دقیقاً. بعد ایده داریم تا ایده، کار داریم تا کار. یه سری کارا ممکنه بشه، یه سری کارا ممکنه نشه. یعنی هر کاریو دیگه به نظر من خوشبینانه بودن بدون بابا اول صحبتمون که هر صحبت کردیم سهیل 2 روز میای بیرون 4 تا استارتاپی که دارن الان کار میکنن، تو میدونی اصلا ما داریم چی کار میکنیم تو ایران؟ عقب داریم میافتیم و این خطرناکه. و میگم امیدوارم واقعا که دمت گرم جوبی. منم امیدوارم که این اتفاق، احساسم میکنم، یعنی باز یه فیلینگی، یه حسی تومون هست که این اتفاق هم نمیتونه ادامه پیدا کنه، هم ما ایرانیا آدمای جنگجویی هستیم، هم احساس میکنم
به فال نیک میگیرم که شاید این اتفاقا باعث میشه بیشتر پشت هم وایسیم، بیشتر کار بکنیم. ببین خیلی هم مهمه دیگه که با اون شبکه ایرانیایی که خارج از ایران با هر کدومشون صحبت میکنی، دوست دارن برای ایران یه کاری کنن، دوست دارن یه ادد ولیوی داشته باشن. کار ما اینه که باید بتونیم اونا رو اینگیج کنیم، درگیرشون کنیم، استفاده بکنیم، فعلا تو این شرایط بسازیم و امیدوارم باشیم که باز بشه دیگه، چون اگه باز نشه خیلی آینده خوبی در انتظارمون نیست. دمت گرم. قربونت. مرسی. مرسی خیلی حال داد. قربان تو، منم خیلی کیف کردم. دمت گرم. دمت گرم.